محیط انیسه چاکر. حالت چطوره؟ خوبه. خوبی؟ خوبه. تو خوبی؟ رو به رشدی؟ آره همیشه. از این بیشتر نمیدونم چقدر دیگه فقط. چرا هممون اینجاییم؟ چرا تو اینجایی؟ چرا محسن اینجاست؟ چرا حمید اینجاست؟ 3-4 سال پیش هممون ایران بودیم. آره دیگه، تازه خیلی دیگه هم هستن ما نمیشناسیمشون احتمالاً دیگه. چیز دیگه، قضا و قدر و دست زمونه و اینجور چیزاست دیگه. هم اومدیم اینجا. خوش اومدی. مرسی، چاکرم. آره فازشو گرفتی کانادا رو؟ نه، از وقتی که اومدیم که این داستان کرونا و اینا شد همش قرنطینه و اینا، تازه الان شاید مثلا یه مدت 2-3 هفته 1 ماه داره عادی میشه دارم میرم تو خیابونا تو شهر و اینا میگردم. تو پندمیک اومدی؟ من دقیقاً 1 ماه قبل از پندمیک اومدم. من 29 دسامبر 2019 اومدم و تقریبا دیگه از فوریه یا مارچ بود که این پندمیک جدی شد دیگه. جستی پس از ایران؟ قشنگ جستم، یعنی هم از پندمیک جستم، هم از گرونی دلار جستم، هم از خیلی اتفاقا جستم دیگه. آره ما سر این بحث دلار من اتفاقا با یکی از دوستام نیما داشتیم صحبت می‌کردیم. من و نیما دقیقاً 1 هفته قبل از اینکه بحث مثلا دلار از 1000 تومان شد 3 تومن، بعد شد 10 تومن اومدیم. دقیقاً 2 روز قبلش اومدیم. واقعا داشتیم با نیما بحث می‌کردیم که اگه نمی اومدیم دیگه پول بلیط هواپیمامون هم نمی‌تونستیم بخریم. آره من اصلا واسه پذیرش دانشگاهم به داستان می‌خوردم، چون که اون زمانا که من می‌خواستم بیام گواهی تمکن می‌خواستم بگیرم، با دلار جهانگیری گواهی میدادن دیگه. این دلار با اینکه خود دلار 10 تومن بود، با دلار 4 تومانی گواهی میدادن. بعد الان اینجوریه که با همون دلار بازار آزاد گواهی میدن. یعنی مثلا من اگه می‌خواستم گواهی بگیرم باید بگم 500-600 میلیون تومان پول تو حسابم می بود، در صورتی که اون زمان مثلا من با 100 میلیون تومان. تو از چه طریقی اومدی؟ من تحصیلی اومدم دیگه، سنکا کالج و اینا. بهونم تحصیلی بود. اینترنشنال استودنت. آره. هزینه سنگین، ماهی $2000. بچه مایه‌ای. مجبورم، نه اگه خب از ایران که ساپورت نمیشم. یعنی من عملا فقط پول ترم اولو داشتم و امید زیاد داشتم میدونی. یعنی اومدم دیگه ترم اولو دادیم و بعد خدا رو شکر کار پیدا کردم. هم من هم همسرم کار پیدا کردیم سریع و چیز شد دیگه. تو ازدواج کردی؟ بله با اجازت. یعنی مراسم و آفیشال که با مراسمش نیست، با اون خطبه عقدشه. نه که یعنی حالا واقعا آفیشیالی نوشته شده؟ آره. ایران یا اینجا؟ ایران. یعنی من اینجوری بود که تصمیم گرفتم که بیام، بعد تصمیم گرفتم که خب ازدواجم کنم بعد بیام. بعد اون موقع همسرم خب ایرانم نبود، اسلواکی بود. بعد یه بلیت گرفت، اصلا نمیدونست که قراره چه بشه. یه بلیت گرفتم براش، گفتم که تو فقط فلان روز برو فرودگاه، من اونجا برات بلیتو میفرستم و تم سفرم اینه که خب سنده و سانه و مثلا سیه. بعد می‌خواستیم مثلا بریم ترکیه و اینا. توی فرودگاه بلیتو واسش فرستادم و گفتم سوار این هواپیما شو دیگه. اونجا ازش خواستگاری کردم. یه هفته بعد اومد ایران، عقد کردیم، یه مهمونی 30 نفره گرفتیم و 1 ماه بعدش اومدیم کانادا و تمام. آره یعنی همین اتفاقا خیلی استارتاپی وار همش تو 1 ماه 1 ماه و نیم همین کلا زندگیم عوض شد، محل زندگی و همین مدل زندگی. آشنایی من تو برمیگرده به سال 2014 که من همه شما رو از جمله تو، حمید و خیلی بچهای دیگه و خود محسن رو میشناختی از قبل؟ محسن رو نمیشناختم از قبل. نه محسن از قبل نمیشناختم، ولی اون موقعی که من برای اولین بار اومدم آواتک رو دیدم. منتور بودی؟ آره به عنوان منتور جوین شدم، ولی اونجا رو هنوز داشتن میساختن و بعد من محسن رو میت کردم و خب منم با یه چوسی پروفایلی رفته بودم که ما اینجا شرکت داشتیم در خارج از کشور و اکوایر شدیم و اونجا محسن به من گفتش که خب بیا اینجا و تجربیات تو بچه به اشتراک بذار. راستش هم بخواید منم همون حرف خودی که میزدی میگفتی توی یه دوره‌ای وقتی اینوستمنت گرفتی خیلی مغرور شده بودی و اینا. آره. منم با یه همچین دیدی ولی نه به چش غرور، به اینکه ایرانه دیگه. ولی من چون خارج بودم حتما بهترم و اینا. نه لزوما، ولی از کیفیت همه چی مثلا مطمئن بودم که الان میریم مثلا از این میز صندلی یه نفر است موقع امتحان. آره نیمکت. آره یعنی یه همچین احساس داشتم که هر کاری بخوای بکنی کیفیتش کیفیت بالایی نیست میدونی. و بعد وقتی من محیط آواتکو دیدم واقعا دیدم قضیه جدیه، یعنی دیدم و بعد کیفیت تیم‌ها رو هم دیدم. یعنی
تو رو میت کردم که داشتیم عرق شرم و اینا رو پیشونیم نشستی تعریف کردی دیگه الان. نه ولی مثلا تو رو دیدم که داشتی عملا رو کیک استارتر برای ایران کار میکردی، پروژه دونیتو داشتی انجام میدادی. البته تو این فازو به من دادی که این میتونه کیک استارتر باشه، چون من اصلا ایدم این نبود. یعنی دونیت حالا خیلی نمیدونم فازش اصلا این نبود که کیک استارتر بشه. حتی بهتر بگم شاید من اصلا نمیدونستم کیک استارتر چیه. یعنی اول دونیت رو داشتم بعد با کیک استارتر آشنا شدم. اول قرار بود دونیت مثلا یه سرویس دریافت دونیشن واسه کسایی باشه که دارن کارهای اوپن سورس و اینا میکنن. چون مثلا اون موقع من تقریبا کارم این بود که هابیم این بود که میشستم این اسکریپت های مثلا CMS های مثل PHP نیوک و نمیدونم PHP BB و اینا که میومد آخه یادش بخیر آره قشنگ نوستالژیک شد گفتم. میشستم اینا رو ترجمه میکردم و مثلا ریلیز میکردم فری اینا، خب پول که در نمی آوردم. بعد میگفتم یه چیزی بسازم که بتونم دونیت از مردم بگیرم. این دونیت پیپل رو دیده بودم و اینا، با اون دید ساختم، شد یه چیز دیگه، اون چیز دیگه شد یه چیز دیگه. و یادمه تو اومدی آواته گفتی این مثلا میتونه یه حالت پیش فروش استفاده بشه واسه آدمای خلاق، واسه آدمای کریتیو، که من نمیدونم حالا قبل از این بود یا بعد از این بود، تازه با بحث کیک استارتر و اینا تازه تو همون آواته آشنا شد. آره به خاطر اینکه درصد خیلی از ایده‌هایی که توی ایران داشتیم انجام میدادیم به روی حساب این بود که ما داشتیم مدل‌های خارجی رو می‌دیدیم و بعد داشتیم نگاه می‌کردیم که خب کدوم مدل قابل بومی سازی تو کشورمون، ولی خب درصد بالایی از این سرویس‌هایی که ما داشتیم استفاده می‌کردیم به هر حال به سیستم کردیت تای بود. یعنی حتما باید سیستم کردیت کارت باشه. مثلا تو کیک استارتر هم تو اینطوری که یه پروژکت رو بکت می‌کنی، کردیت کارت رو آن هولد میکنه ولی شارژت نمیکنه، که اگر اون وقت به حد نصاب رسید یه سری آدم اومدن اونقدر پول مثلا روی اون پروژه گذاشتن، بعد کردیت کارت همه شارژ میشه. و حتی ما تو ریحون هم این مشکل داشتیم. مثلا تو برای سرویس سفارش آنلاین غذا، تو وقتی داری روی یوزر اکسپریانس قضیه کار میکنی، تمام هدفت اینه که وان کلیک پیمنت داشته باشی دیگه. اینکه غذا میخوای بگیری، میخوای مثلا تو تاکسی نشستی داری میرسی خونت، سری میخوای گوشی رو باز کنی، تپ تپ بزنی غذات بیاد. الان با رمز دوم و رمز پویا و رمز سوم و سه چهارم و اینا بزنی. واقعا خب از تلفن راحت تره دیگه. زمین اشتراک تو میگی. آخه یادم که همون موقعم تو آواته که دیواری بود که این منوهای رستوران‌ها توش، خب تلفن راحت تر بود دیگه. حالا تازه ما مثلا گیکا بودیم و خیلی آنلاین مثلا دوست داشتیم کار کنیم. ولی آره مثلا تو دونیت هم نه تنها یوزر اکسپریانس رو بد میکرد، بلکه مشکل ایجاد میکرد. یعنی هم بحث اطمینانه رو خراب میکرد. ما مثلا یارو میومد از پروژه میخواست حمایت کنه، بعد ما کل پول ازش میگرفتیم، بعد پرامیس میکردیم که اوکی اگه پروژه موفق نشد ما پول برمیگردونیم. حالا اول اینکه این پول اومدن و رفتنه، خب این ترانزکشن فی داشت. یعنی من پلتفرم باید قبول میکردم که این ترانزکشن، این حالا این هزینه رو بدم، اون داستان این که من هی بخوام این پولا رو مثلا ریفاند کنم هم داشته باشم. اون زمانی هم که دونیتو شروع کردیم مثلا API بانکی خیلی مثل الان، حالا خدا رو شکر میدونم تو الان تو ایران API بانکی هست. یعنی میرفتم تو اینترنت بانکم یکی یکی شماره کارت میزدم، مبلغ میزدم، دکمه میزدم، پرداخت میکردم. حالا فرض کن یه پروژه 100 تا داشت، یا همین چیزی که گفتی بعد پول آن هولد میشد توی حساب کاربر، بعد برداشت میکردیم اگه پروژه موفق بود. ولی خب نمیشد. یه داستان دیگه که ایجاد میکردیم بود که خب مثلا آخر سال اداره مالیات میومد میدیم که داداش تو مثلا 100 میلیون اومده تو حسابت، بعد حالا بیا ثابت کن که از این 100 میلیونی که اومده تو حساب 90 میلیونش برگشت خورده، 10 میلیونش مونده که از اون 10 میلیون هم مثلا 7% سود منه. خلاصه که ما رو اون 100 میلیون مالیات میدادیم. آره خیلی از این داستانا داشت. الان میدونم که سیستم این که پول آن هولد بذاری هست، ولی بازم به درد نمیخوره. یعنی الان خیلی از بانک‌ها API دارن که میتونی کلی از خدمات بانکی رو با API انجام بدی تو استارتاپ، تو بیزنست، ولی همشون جزیرن. یعنی نمیدونم چرا اینا نمیان با هم دیگه یکی بشن، یه اگریگیتوری بذارن اون وسط که تو نخوای از همشون درگاه بگیری. خب البته ایران البته تو قسمت بانکی یکم عجیب غریبه. یه جاییش که باید، یه جایی که مثلا توی اینجا خیلی سخته، مثلا کانسپت کارت به کارت ما اینجا نداریم. میدونی یعنی اصلا من الان بخوام به تو پول بدم، حالا الان مثلا توی این 4-5 سال گذشته ای ترانسفر این ترکته یه مقداری روال شده، ولی قبلا فی داشت. قبلا $1 شارژت می‌کرد و اونقدرم روال نبود. مثلا توی ایران کارت به کارت واقعا کار راحتی بود. بعد
تو اگه مثلا بحث سکیوریتی اینجا رو اگه اینقدر شل گرفتی اونجا رو چرا اینقدر صفر گرفتی پس. و یادم اول بانک پاسارگاد خیلی پیشرو بود تو این قضیه و بعد بانک سامانم خیلی مشتی بازی در آورد و بعد شاپرک هم خب داشت کمک میکرد و این بحث آن هولد کردن و اینا یه چیزی بین زمان مثلا 24 تا 48 ساعت بود و اگه از اون زمان مدت خارج میشدی دیگه هیچ کاری نمیتونستی بکنی. بعد مبلغش هم محدود بود. اصلا اینایی که تو داری میگی، من یکی از بحثای من راجع به استارتاپ توی ایران اینه که ببین یکی از دلایلی که اصلا خب استارتاپ میزنن به خاطر اینکه زمان قدیم تو اگه می‌خواستی بزنی باید یه شرکت خیلی گنده میزدی، یعنی باید یه مثلا سروراتو باید خودت می‌داشتی، همه اینا رو باید خودت می‌داشتی و بعد یواش یواش وقتی این قضیه درست شد یه سری کارا دیگه تقریبا، یعنی یه سریای دیگه دارن یه سری کارا رو تیکر میکنن و تو یه تیکه کوچیکو بهتر می‌کنی، روی اونها یه سرویس سوار می‌کنی، اونها یه خدمات می‌کنی. ما هم مثلا من یادمه ما هم خب با وقتی همه از ریحون غذا می‌خریدن خب ما باید با رستوران‌ها آخر ماه تصفیه می‌کردیم دیگه. بعد این سیستم تصفیه با رستوران‌ها رو ما باید توی فایل اکسل میدادیم به بانک. آره منطقاً باید اینطوری، یعنی مثلا 3000 تا حساب بانکی باید میدادیم به بانک و بانک میرفت اونها رو چک میکرد و درصد خطاش هم خیلی کم نبود میدونیم. و این باعث میشد که تو با ماهیت ذهنیت این که من یه سرویس سفارش آنلاین غذا میزنم شروع میکنی، ولی بعداً میفهمی که اول من باید اصلا سیستم پیمنتم و تصفیه حسابام ببینم چه جوریه. میدونی یعنی تو یه سری چیزایی که به صورت پیش‌فرض فکر میکنی حل شد. مثلا من موقعی که این بحث اکسل بود و با هم صحبت میکردم و هم میگفتن آره اینطوریه، من باز نمیفهم. مثلا من اینطوری بودم که یه شرکتی که مثلا تو ایران مثلا 2000 تا کارمند داره، 3000 تا کارمند داره، چجوری پول میریزن به حساب اونم اکسل؟ ولی خب الان فکر کنم اکسل رو میتونی تو مثلا اینترنت بانک رو آپلود کنی، یعنی با یه تمپلیت خاص، یه تمپلیت از من الان میبینم مثلا با انتقال شبا با انتقال شبا یه تمپلیت اکسل رو دانلود میکنی، اون اطلاعات رو میریزی توش، دوباره آپلود میکنی. حالا نمیدونم اون برای قضیه واقعا میاد اتوماتیک اینا رو مثلا میخونه و نه دیگه اونم CSV آپلود میکنن دیگه. آره یا یه آدم شاید میشینه اون پشت اکسل رو دانلود میکنه باز اون خودش. نه دقیقاً هم همینه واقعا. CSV فایل واقعا منوال دیگه. حالا این قسمت خندش که اینجاش تا اینجا که مثلا ما باید حساب رستوران رو اکسل فایل میدادیم به بانک و اینجوری هم نگفتن ایمیل کن، اینجوری که اینو میذاری روی یه یو اس بی فلش چیزی برمی‌داری میاری و اینا مال 4-5 سال پیشه و احتمالاً تا الان همینجوری هست یا شاید حالا نه خداییش تو این 4-5 سال خیلی داره شدید پیشرفت می‌کنه. ببین خب یه خوبیه که تو ایران هست، چون ببین مثلا اینجا اگه بگیم مثلا جزء کشورهای لیدینگ دیگه، مثلا اون جلوه تو بحث فینتک و اینا، حالا نمیگم بهترینه ولی خب تقریبا همین تکنولوژیایی که همه جای دنیا هست اینجا هم هست. دنبال کندن پولن دیگه تو ایران. اینجا دنبال یعنی اینجا واقعا باید اینویشن انجام بشه. اینویشن به ذات فرآیند زمان برتریه تا کپی کردن. خب واسه همین تو ایران چون خیلی اینویشن وجود نداره، نگاه میکنه خب این داره این کارو میکنه منم میرم کپی میکنم، این کپی کردن است. واسه همین تو ایران خیلی سریعتر داره پیشرفت اتفاق میفته. درسته که جایی که الان ایران هست عقب‌تر از اینجاست، ولی از 4-5 سال پیش تا الان خیلی به نظر پیشرفت. ولی حالا آخه مشکلاش یکی دوتا هم نیست. این قسمت فایل اکسل بود که برای تصفیه حساب بود. مشکل بعدی حسابداری می اومد میگفتش که ما پولو پرداخت کردیم به رستورانا و رستورانا این پولو از ما گرفتن، ما رسید میخوایم. ما برای این که بدونیم برای تکسمون و برای مالیات کاراشو انجام بدیم و کار اداریشو بکنیم، ما یعنی رسید بانکی رو قبول نداشتن؟ نه کاغذ میخواستن که این قضیه پرداخت. آره. بعد حالا جالبیش اینه یه شرکت تک استارتاپه، وقتی مثلا من حساب دارم به من اینو میگه، خب من با دیفالت دارم فکر میکنم که خب سولوشن کاغذ که نیست، من که نمیتونم برم از مشهد هر ماه یه کاغذ فیزیکلی بردارم بیارم و داری با حسابدارت هم داری بحث میکنی، اونم اینطوری که نه هیچ راهی وجود نداره باید بعد من اینجوری که آقا یعنی پس این همه مثلا مواد اولیه کارخونه بزرگ میخرن میرن رسید میگیرن، بله باید میرن. بعد مثلا اینجوری که خب ما که باید کل آفیس و کاغذ آرشیو کنیم بزنیم اینجا فقط. و ببین یواش یواش داشتیم میفهمیدی که اصلا کار تو آنلاین فود اوردرینگ نیست، یه سیستم اپریشنال خیلی عجیب غریب با یه سیستم آوتدیتد که کانسپت استارتاپ رو میبره زیر سوال. میدونی
آره اون سرعت رشد رو به خاطر این موانعی که سرعتتو کم میکنه نداری. آره و به نظر من میتونی مدل دونیت رفتار میکردیم، ما کلا اهمیت نمیدادیم دیگه، ما هر کاری حس میکردیم درسته میکردیم. خب یعنی همه اینا رو هم به ما میگفتن، ما گوش نمیکردیم، حتی خب آخرش هم هزینه‌اشو دادیم دیگه. آره. خب ببین تو یه استیمیشنی داری دیگه، تو وقتی مثلا رفتی به سرمایه‌گذارت گفتی که آقا من توی این مدت زمان انقدر هایرینگ دارم، انقدر مثلا پول میخوام و پروداکت رو تا این مدت میسازم و نشستی هم مثلا خیلی به خیال خودت همینا رو پلان کردی و مرحله یک میبینی مثلا پیمنت، مرحله یک میبینی مثلا رسید، مالیات، تکس، وات چجوری شروع میشه اصلا و همه اینا به وجود میاد، تو یهو اصلا بازی عوض میشه، گیم عوض میشه اصلا. و اینم به نظر من نکته خیلی مهمیه که واقعا پریریکوزیت داره، میدونی. ولی نکته استارتاپ این نبود. تو استارتاپ مثلا ما الان داریم با استارتاپ کار میکنیم، مثلا اینجا خب ما با استارتاپ داریم کار میکنیم چون دیگه قراره تو بری سرور بسازی، میدونی، و بعد شروع کنی سروراتو اسکیل بکنی. یه چیزی هست اسم آمازون استریم مثلا، همه رو میذاری اون تو استوریج، اونجا هندل میکنه، خودش اسکیل میکنه. بعد مثلا یا سرویس، مثلا تو سرویس اچ آر اینجا میگیری، میدونی، برای اینکه مثلا تو بخوای پیمنت بچه‌ها رو بدی. یعنی مثلا تو اونجا به عنوان یک کارآفرین که شروع میکنی، تو اون کور بیزنس رو تو انجام میدی، بیزنس تو انجام میدی. در صورتی که یهو میری اونجا اینجوری که خب پول بچه‌ها رو چجوری باید پرداخت بکنیم، اصلا نه سرویسی هست نه شرکتی هست، پرک بچه‌ها چطوریه مثلا، میدونی. در صورتی که مثلا خب من اینجا تو شرکتایی که بودم و مثلا اینجوری با استارتاپ تو این ور آشنا شدم دیگه، یکی از دلایلی که این کانفیدنس رو پیدا کردم که مثلا خودم هم میتونم این کارا رو بکنم، برم وارد استارتاپ بشم، دیدم که مثلا مدیر عامل ما هم خیلی کار اچاری نمیکنه، یه شرکتی هست اون داره برای من میفرسته. حالا حسابدار بدبخت جدا از این که داره با رستوران تصفیه میکنه، باید سر ما باید بیاد دونه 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 از رو اکسل شیت حالا بچه‌ها رو هم تصفیه بکنه. یعنی سیستم اتوماتیک واری براش این قضیه اتفاق نمیفته. بعد وارد بازی شدی، حالا یه دفتره یا دو دفتره. من اینجوری که یعنی چی یه دفتره دیگه، یعنی چی دو دفتر که نیستیم، یه دفتره دیگه. بعد اینجوری که نه اینجا سیستمش اینه که دو دفتره میکنن، حقوق پایه میدن. بعد من حالا هی پیچیده میشه، یعنی تاپیکت داره هی پیچیده تر و پیچیده تر میشه. یادمه یه آقای اسداللهی نامی بود که این کارا رو میکرد، مونتریاله. آره من فکر هی میگفتم آقا بیا بشین واسه من توضیح بدین یعنی چی این سیستم شما چه جوری کار میکنه. و آخرا به این نتیجه رسیدم که آقا من نمیفهمم، من هر کاری میکنم این قضیه واقعا اعتماد به نفسم مثلا قرارم نبود آخه بفهمی، میدونی. حالا آخه چرا باید یه دیدی داشته باشم که اون قضیه شرکت داره. آره ببین منطقه اینه که من نباید میدونم، باید آوتسورس میکردم، به قول تو من تمرکز میکردم صرفا رو اون چیزی که باید کار میکردم. ولی anyway حالا توی ایرانی که مجبور بودم بفهمم، چون آخرش آقای اسداللهی که نمیتونست باشه بره اداری فلان جواب پس بده، میگفتم مدیر عامل، یعنی هر چی میشد مدیر عامل. من مدیر عامل که بعد یه چیزی سرد، واقعا میرفتم اداره مالیات، میرفتم اداره دارایی، نمیفهمیدم داره چی میگه طرف. میدونی خب اوکی منم بلد نبودم باید، ولی نباید به نظر من انقدر سخت باشه داستان. آره نباید باشه. و ببین من وقتی میگم قرارم نیست بدونی، منظورم این نیست که قرار آدم نفهمی باشی و قرار درگیر نشی، قرار انرژی. چون ببین مثلا تو فوتبال هم بازی میکنی، یا دفاعی یا حمله دیگه، نمیتونی که آقا تو هم حملت باید خوب باشه، هم دفاعت باید خوب باشه، هم باید واسه دروازه، میدونی. ولی توی آره و خب تمام فوکس تو از بین میبره. و ببین نکته، تو مگه چند تا تصمیم با کیفیت میتونی تو روز بگیری، میدونی. و اگه قرار باشه تو روز تمام تصمیماتت بابت این مسائل بره دیگه، این که پروداکت دارم میسازم و تیم دارم جمع میکنم و این داستانا دیگه از بین میره، میدونی. آره آخه ناخودآگاه این تصمیمای اساسی معمولا یکم اون سنس آف ارجنسی شون کمتره، میدونی. چون اوکی تو داری پروداکت میسازی، واسه بیزنس پروداکت مهمتره، ولی الان تو باید مثلا با صاحب ملک، صاحب دفتره نمیدونم دیل کنی که آخر ماه نندازتت بیرون، آخر ماه ازت شکایت نکنه، مثلا میگه اوکی بچسبم به این فعلا راضی کنم اون مثلا صاحب دفتر. بعد انقدر اینا تعدادشون زیاده که عملا به اون کار اصلی نمیرسی. یعنی اول باید با نمیدونم شهرداری دیل کنی که اوکی تو ملک مسکونی هست یا ملک تجاری، بعد باید با صاحب ملک دیل کنی که آقا مالیات بر نمیدونم املاک داری میدی یا نه، بعد سند اداری، سند غیر اداری. برای من اینطوری بود. یعنی باز میگم، یعنی نه اینکه من واقعا میگم خیلی
از اینا برمیگره به بی تجربگی خودم یعنی خب من به یه چیزا میتونستم اهمیت ندم، یه چیزا رو پستپون کنم، ولی anyway انقدر دغدغه ها زیاد بود که من به اصل بیزنس نمیرسیدم. حالا خیلی جاشم نمیدونستم اصلا اصل بیزنس چیه، اون به کنار، نمیخوام خودم رو در واقع مبرا کنم از اون اشتباهی که داشتم، ولی آره اینجوری بود دیگه. انرژی ها رو دقیقاً انرژیت خالی میشد، انرژیت خالی میشه و بعد اعتماد به نفست هم میاد پایین‌تر، به خاطر اینکه این مسائل رو بلد نیستی و یواش یواش شاید حتی مثلا تراست تیمت هم از دست بدی، میدونی، در صورتی که واقعا هم شاید تقصیر تو نیست. میدونی اصلا ماهیت استارتاپ این بود، یعنی تو قرار نبود که دانشمند بشی استارتاپ بزنی، تو قرار بود تو یه چیزی خوب باشی، به خاطر اینکه سرویس های دیگه وجود داره، یعنی سرویس اچ آر به وجود اومده، سرویس اسکیل کردن مثلا سرورات به وجود اومده، سرور مثلا سیستم این که سیستم حسابداریت به وجود اومده. چون اینا به راهه تو جرئت میکنی به خاطر ساختن یه دکمه دونیت بری یه استارتاپ دورش آب میکنی، ولی به خاطر یه دکمه مثلا به قول خود دونیت مثل دونیشن پیپل بخوای تو سایت بذاری که این اصلا نمیارزه که بری همه اینا رو فیگورت کنی که اون دکمه رو بذاری اونجا. میدونی و من فکر میکنم که داشتن، یعنی برای کسی که به فکر زدن استارتاپ یا هر کاری رو کردن، دونستن این که یه سری پریریکوزیت داره و نیاز داره که اینا رو بدونه و قوانین عجیب غریبی که شاید واقعا به همین راحتی نتونی حلش بکنی. و یه مشکلی هم که داره، خب تو استیج استارتاپ مثلا تو شاید یه حسابداری میخوای که واقعا همه اینا رو بلد باشه بتونه کمکت کنه، ولی تو اون استیج نه تو پولشو داری که حسابدار خیلی قدری بگیری، نه حسابدار تو رو در حدی میبینه که بخواد وارد کمپانی تو بشه. و داستانی که تو اگه حسابدارم داشته باشه آخرش خر اون آدمی که پشت میز اداره مالیات نشسته. یعنی مثلا اون زمان هماوا بود که خب کارای این مثلا قرار بود همین سرویسی که تو میگی ارائه بده دیگه، فقط کد کاربری گرفتنه بیزنس رو انداخته بود عقب. چند ماه طول کشید اون کد کاربری گرفتنه. خب میگم یعنی فقط این نیست که اون حسابدار رو داشته باشی، باید این کل این اکوسیستم باید برسه اونجا، یعنی یه قسمتش هم نرسه، یه قسمتش هم بالغ نشده باشه به اندازه کافی، کار تو رو لنگ میکنه دیگه. و ببین اینا، و وقتی من این مشکلای بیسیک رو دیدم خیلی برام سوال اومد که پس این همه شرکتی که تو مملکت وجود داره چجوری داره تصفیه حساب میکنه، چجوری داره پول ایمپلویاشو میده. میدونی خیلی برام اینا سوال بود، ولی مثل که نمیدن، پول ایمپلوی‌ها رو نمیدن. میدونی بیمه ها رو رد نمیکنن، 2 دفترن، یعنی خیلی قرتی بازی داره. آره این 2 دفتری که من واقعا برام مشکل بود. یعنی خب مثلا اینوستور ما میگفت تو نباید 2 دفتر باشی. حالا سراوای بنده خدا که مثلا این هم آخرش میگن چقدر شیدی بازی در آوردی، ولی واقعا اگه فیر باشیم خیلی پافشاری میکرد که همه چی شفاف باشه. خب یعنی اصلا اجازه نمیاد 2 دفتر بشیم. خب همون داستان اینه که گفت کامل بدین. بعد آخه این نکته کامل بدین هم میدونی از کدامی خزانه. دقیقاً من اگه میدونستم قرار کامل بدم که پس میآوردم تو پروجکشن اینوستمنتم. میدونی نه ببین داستان اینه که خب سراواز یه دیدی خوب بود، خب میتونی بگی که فیر بود و اینا، ولی خب نیت پشت فیریه، من نمیگم نیت بدیه و اینا، ولی خب به فکر این بود که یه روزی بخواد این بیزنس رو بفروشه، اگزییت کنه. همه چی باید شفاف باشه. آره همه چی باید شفاف باشه، خصوصا اگه حالا با اون دیدی که ما میخوایم به اینوستورهای خارجی بفروشیمش و اینا. ولی خب من یادم دقیقاً بهم گفتن نه تو هم باید مالیاتتو کامل بدی، باید یه دفتره باشی. بعد من میدیدم خب که با اطلاع کامل می‌دونستم که همراه اول ایرانسل قولای بیزنس ایران داره 2 دفتره میره جلو. یعنی من مثلا بعد ما هرچی ریز می‌کردیم میشد همین تکسه، بعد دوباره بعد رفتیم سری بعد رو ریز می‌کردیم. کل گردش مالی سال اول دونیت، سال اول که نه در واقع وقتی که دونیت اینکورپوریت شد، ثبت شد تا وقتی که سال مالیمون رسید و بعد می‌دیدیم کل گردش مالی خب سال اول بود دیگه، مثلا چقدر بود؟ شاید 10-12 میلیون تومان بود. اون سال ما 32 میلیون مالیات دادیم. یعنی نمیدونم رو پول اینوستوری که اومد تو حساب مالیات کلا مالیات دادیم دیگه. و انقدر قضیه فرسایشی بود که یا بده یا بدو دنبالش. خب البته بخوای بدوی دنبالش هم میگن اول بده، بعد اگر فهمیدیم که تو راست میگی حالا میزنیم به حسابت رو سال بعد. داستانای مالیات که خیلی خنده است. من یا در مورد صحبت نکنیم. آره من ولی این یه تیکش حاجی من یادم نمیره. من رفتم اداره مالیات، بعد میگفتش که شما چیکار میکنین؟ میگفتم که ما یه سایت سفارش آنلاین غذاییم. گفت چه جوریه؟ گفتم مردم میرن تو اپ رستوران انتخاب میکنن، غذا سفارش میدن میاد. میگفت پس چرا 50 نفر ایمپلوی داری؟
گفتم که خب دارن کار میکنن، اپ رو میسازن دیگه. میگفت مگه اپ رو نساختین؟ گفتم چرا. گفت خب پس چرا هنوز اونجا داری 50 نفر حقوق میدیم؟ میگم خب اپ رو دارن بهتر میکنیم دیگه، هی داریم آپدیت میکنیم، هی داریم درستش میکنیم. میگه مگه میزنی غذا نمیاد؟ میگم چرا. میگه خب اونا چیکار دارن میکنن؟ آقا حالا ما هی توضیح بدیم. بعد اونم فکر کنه من دارم کلا سرمو میذارم، میدونی؟ آره دیگه فازینه. من یادم با دمپایی اونجا نشستن، یه چای قندونم که استایل اداری ایرانه، کلی کاغذ. ما دانش بنیان شده بودیم، من برداشتم اون کاغذ دانش بنیان رفتم اداره مالیات که آقا ما معافیت بگیریم. اینو گفتم آقا من دانش بنیانم. گفت چی هست؟ گفتم دانش بنیانم، مثلا معاونتی فلان کاری کرده و خلاصه پروسه دانش بنیانی رو توضیح دادم واسش اینا. بعد گفت به ما چیزی نگفتن، انداختنش کنار. گفت حالا کارت چیه؟ گفتم یعنی اون هیچ کار اون هیچ. بعد گفتم که ابلاغ نشده. آره هنوز دستور از بالا نیومده. گفتم این چیه؟ پلتفرم کراود فاندینگیم که اینا. گفت چی؟ بعد گفتم آها خب بیا پایین. هر چی گفتم دقیقاً همین داستان تو دیگه، هی از این سوالا. بعد آخر گفتم آقا ما پول واسه خیریه ها جمع میکنیم. گفت واسه خیریه چقدر جمع کردی تا الان؟ گفتم منقدر. گفت خب برای خیریه جمع میکنی بیا نصفش هم نده. خب از اول میگفتی من بگم خیریه است. خیلی کیلویی بود. آره اصلا یه بار اونا میومدن شرکت تو، یه بار تو باید میرفتی، مثل خواستگاری بود، باید یه رابطه‌ای با هم دیگه میساختید. آره. میدونی و کلا ایران این کالچره هست. مثلا تو دیدی تو ایران تو مغازه میری، چون کسی که اون پشت دخ وایساده اونر مغازه است. آره مثلا میافتی تو تعارف دیگه، آقا چند، یا به خود خریدم انقدر اینجوری. ولی تو اینجا میری مهم نیست، ور میداری، قیمت هم تگش خورده، خب نخواستی هم پس میدی. یارو it's no hard feelings که مثلا من شامپو رو پس آوردم. ولی تو ایران شامپو رو پس آوردی هارد فیلینگ داره، چون آقا من خرید کردم، قیمت خریدم اینجوریه. میدونی اینجا این دیدم، یعنی یه چیزی که فهمیدم حالا تو همه چیش تو کانادا هست و خب احتمال 90% تو همه جای دنیا دیگه هست جز ایران. حالا ایران هم داره میرم، همه چی تو سیستمه واقعا. یعنی برای هر چیزی یه پروسیجری قشنگ مکتوب وجود داره و تو خیلی سخته که بتونی خارج از این پروسیجر کاری بکنی. یعنی ولی خب تو ایران اینطوری بود که تو تقریبا برای هیچ پروسیجری وجود نداشت. حتی اون چیزایی که باید خیلی با پروسیجر هم بود، جاجمنتال بود. آره تو با طرف رفاقی، یعنی اون رابطه انسانی خیلی بیشتر کار میکرد تا اون ضابطه. حالا و یه جاهایی هم خوب بود، یه جاهایی بد بود. خوب بودم که شاید بگم تو لحظه خوب بود، شاید اگه به تأثیراتش فکر کنی که اون این فاز رابطه‌ای چه بلایی سر جامعه میاره، خب بده. ولی خیلی چیزا راحت تر بود. آقا دانشگاه مثلا میخواستی بری نمیدونم وام بگیری، یه گردن کج میگردی آقا بده دیگه گناه دارم، طرفم نگات میکرد، حال میکرد، میداد، چقدر تو بتونی خوب فیلم بازی کنی. اینجا نه، اینجا پروسیجره. تو این چیزا رو داری، این شرایط رو داری، میتونی وام بگیری، نداری خدافظ. آره. و توی بحث چیزم هست، توی بحث حتی مهاجرت هم هست، همه چی دیگه. مثلا من تو ایرانی‌ها خیلی دیدم مثلا اینطوری که تو حالا این فرم رو اپلای کن، مثلا اینو داشته باشه تو پروندت خوبه، در صورتی که اینطوری کار نمی‌کنه. یه سری چک باکس یا چک باکس خورده یا نخورده، اینی که خوبه، اینی که میدونی همیشه ما ایرانی‌ها یکم حالت جنبه این که یکم ایموشن قاطی بازی می‌کنیم. میدونی این حالا اینو میگی کاسبی وکیلای مهاجرتی رو داری کساد می‌کنی دیگه، چون اونا دقیقاً منبع درآمدشون همینه که نمیدونن آدما. ببین من حرفتو کامل قبول دارم، ولی بعداً به این نتیجه رسیدم که کارشون کساد نمیشه، چون وقتی تو به مردم حتی راه و روش هم نشون میدی، میگی آقا این فرم رو باید پر کنی اینطوری باز نمیکنن. همون من نمیگم که این کارو نکن کساد میشه. اتفاقا من میگم خیلی خوب مثلا ازم میپرسن اوکی ما تو چجوری رفتیم ما بیایم و اینا، مثلا وکیل گرفتم، بعد چه مبلغایی میدم به این وکیلا، $20,000 $30,000 میگم ببین چرا، برو کانادا.ca باز کن، قسمت ایمیگریشن همه چی رو نوشته دیگه. یه سری فرم پر میکنی یا میفرستی یا میشه یا نمیشه دیگه. وکیل برات بابا این همه چرا راه دور میری؟ حالا تو راجع مهاجرت داری صحبت میکنی، مثلا یکی از راهایی که مثلا ما اون وقتی یکم جوان‌تر بودیم یا حتی همین الان مثلا می‌خواستیم دوباره سر پا وای بسیم، مثلا الان نصف این سرویس‌هایی که تو دنیا وجود داره، حالا از سرویس‌ها ما داریم بیشتر لزوما راجع به دیجیتالی صحبت می‌کنیم، مثلا وبسایت بیلدر. تو الان می‌تونی بری 2 تا کلیک کنی یه شاپیفای بسازی، سری شاپ خودتو بیاری. به یارو داری میگی آقا چرا می‌خوای بری $10,000 $20,000 سایتو بسازم؟ برو 2 تا کلیک کن شاپیفای تو رو ستاپ کن. ولی
نکته اینه که با روشن کردن هم مشکل داره. یعنی این که میدونی و من فکر نمی کنم که کار کساد بشه. آره یه درصد این کارو میکنن ولی در 99% قضیه باز همچنان. ببین استاک الان تو بورس ایران رو نگاه کن، کارگزار میبینی مثلا اینجوری که مثلا خب چرا خود اخبارشو نمیخونی ببینی که نه من که نمیدونم کارگزار باید بکنه. میدونی و این نمیدونم از دلیگیشن میاد یا از تنبلی. البته با اون حرفی هم که الان داشتیم میزدیم که بحث آوتسورس کردن و اینا، شاید این دو تا حرفمون که با هم کانفلیکت داشته باشه، ولی آره میفهمم چی میگی. خب ما میدونیم که از تنبلی میاد ولی من فکر نکنم اینقدر اسمارت باشن که دلیگیت کرده باشن. آره من همین، یعنی واقعا اون شاید اعتماد به نفس رو ندارن، شاید هر چی، ولی من کلا آدمی نیستم که بذار اینو بگم. چند روز پیش تقریبا 2 هفته پیش و اینا داشتم لینکدین رو میگشتم دنبال نتورک تو کانادا و اینا، بعد دیدم یه آدمی هست که ما روی استارتاپ ها سرمایه گذاری میکنیم و شما به عنوان استارتاپ تو کانادا هر چی بخواید ما کمکتون میکنیم و ما اصلا دلمون قلبمون واسه استارتاپ های ایرانی میتپه تو کانادا و اینا. گفتم چه آدم خوبی. کانکت شدم باهاش و کار کشید. ایرانی بود یا ایرانی بود؟ آره. کار کشید به تماس تلفنی و صحبت کردیم. تکلیف معلومه. آره طرف دلال استارتاپ ویزا بوده. بعد ببین مبلغی که واقعا میگم من باور نکردم، حالا میدونم تو هم ممکنه باور نکنی، کسایی که میشنونم باور نکنن. طرف میگفت ببین ما کارمون اینه که یه آدمی که ایده داره رو میذاریم، 2 تا آدم پولدار میاریم، خب از اونا پول میگیریم، با این تیم میکنیم، پول اون نفر اولیه آدم خلاقرم از رو پول اینا برمیداریم و یه تیم تشکیل میدیم و میفرستیم تو شتاب دهنده و استارتاپ ویزا رو میگیریم. البته گفتم چقدر؟ گفت $120,000 از هر نفر. گفتم یعنی واقعا مردم حاضرن 120,000 رو؟ گفت آره بابا طرف ساختمون ساز میاد، استارتاپ ویزا سخی چند. آره ببین البته من اینو بگم دیگه، خب من توی DMZ منتورم دیگه و توی DMZ جزو جاجایی هستن که استارتاپ های خارجی وقتی اپلای میکنن. خب بابا زودتر میگفتی. دارم الان میگم ولی 1-2 بار تو توییتر گفتم این باکس هم ترکید. الان دیگه جواب نمیدم حضورا میگم. نه ولی خب میگم قضیه چیه، به خاطر اینکه گیم شدن هم نیست، اونا هم خیلی اسمارت تر از این صحبت هم. خب و ما یه پنلی داریم که وقتی استارتاپ ها میخوان تصمیم بگیریم که بهشون استارتاپ ویزا بدیم یا نه، چون DMZ هم جزو کوالیفاید است که بده، ما یه پنلی داریم که اونجا تصمیم میگیریم که بهشون بدیم یا نه. و معمولا یکی از سوالایی که اونجا هست میپرسیم اینه که اینا واقعا جدی دارن رو استارتاپ کار میکنن یا مهاجرته قضیه. میدونی و معمولا هم خب کشورهایی مثل ایران و سوریه و اینجا جا های فلگه. میدونی که مثلا یه دلیل دیگه هم داره، کشوری که ازش دارن میان اون کشوریه که خودش داره بیرون میکنه، یعنی همه میخوان بیان اینور. خب یه چند تا کار باحال کردن، اینطوریه که اداره مهاجرت عملاً دلیگیت کرده بحث تصمیم گیری رو داده به استارتاپ ها و آدمای خیلی خوبی هم دارن میان. حالا این بحث استارتاپ ویزا انقدر مثلا برای ما ایرانی‌ها یکم پیچیده است استارتاپ ویزاها، وگرنه 99% کشورهای دیگه ویزا نمیخوان که پا میشن میان، میدونی، و پروگرام‌ها 3 ماه هست 4 ماه هست. مثلا من اینو چند بار هم با تو خیلی بحث کردم، هم با حمید خیلی بحث کردم. این بحث مهاجرت ما احساس میکنیم قراره در یک حرکت once forever یه چمدونی ببندیم و بریم و واسه همین همش بحث میکنیم که مهاجرت. خب اینجا ملت، من تو همین DMZ تو بیا نگاه کن دیگه، یارو مثلا برزیل 3 ماه پروگرام اومده اینجا دوباره برمیگرده، یارو مثلا از یونانه 3 ماه اومده تو پروگرام داره شرکت میکنه برمیگرده. ماها فقط باید یه تصمیم عظیم مهاجرت بگیریم و مال ما دیگه راه برگشت هم نداره، ما دیگه میان دیگه قفلی موندیم. خیلی هم چیز نیست آخه به نظر من تا یه حدیش هم منطقیه ها. یعنی نه اینکه منم خودم دیدم اینی که آره طبیعتا برمیگردم و اومدم اینجا یکم، من حرفم اینه که اولین قانون جنگیدن اینه که تو زنده بمونی. اومدم اینجا یکم زورم زیاد بشه زنده بمونم برم بجنگم. حالا نه منظورم جنگ با جای خاصی، منظورم اینه که اوکی بجنگم برای بهتر کردن ایران. دیده خودم اینه و بوده اصلا قبلا مگه ما دانشجویی اومدیم اینجا مهاجرت کردیم؟ ما که هیچ وقت فکر نمی‌کردیم مهاجرت کردیم. ما اومدیم اینجا خیلی از پدر و مادرامون هم که مثلا مهاجرت کردن رفتن درس خوندن برگشتن. خلبانا مگه اینطوری نبودن؟ مثلا خب تو داری در مورد چه زمانی صحبت می‌کنی؟ من الان LG هم تکنیشیاناشو میفرستاد. LG مثلا ژاپن کجاست اونجا درس می‌خوندن میومدن ایران دوباره تکنیشین میشدن. شاید مشکل مثلا چه عوارض خروجه
آخه خب نبود دیگه. ببین ما خب همه اینا خورد به ما دیگه، همه ما خورد به دهه 60 به بعد، میدونی. آره ولی الان ببین هر یه سر بلیط رفت و برگشتم تو حساب کن خودش خیلی پوله. با اسکیل ایران دیگه الان مثلا خیلی حالا خیلی بحث چیزیه. آره این بحث مهاجرته، ولی من خیلی جام حق میدم چون که خودمم نه 100% ولی خیلی وقتا فکرم اینطوری بوده قبل از اینکه مهاجرت کنم، قبل از اینکه پاشم بیام کانادا. یعنی با اینکه میگم من آدمی میام خیلی دیگه گند، حالا یکم بهتر صحبت، خیلی گند تحقیق کردن رو در میارم دیگه. آفرین. منم ریسرچ من دیگه واقعا شورشو در میارم. منم در میارم. خب با اینکه این آدم بودم ولی خب خیلی از انتظاراتم اینجا، اون چیزی که ذهنیتی که داشتم اینجا نبود، متفاوت بود. میدونی چی میگم؟ یعنی اینه که حلوای تنتنانی تا نخوری ندانی که میگفتن حسنی و اینا، این بود قضیه. هرچی بگی هرچی بگن آدما، همین حرفا اینه که تا نیای تست نکنی نمیفهمی قضیه چیه. و بعد تجربیاتم مختلفه، یعنی احساسی که یه نفر دیگه داره یکی دیگه رو نداره. اصلا تجربه من با تجربه تو متفاوته، چه در ایران چه در اینجا. همین چه دیگه کلا. یعنی واقعا نمیتونی مثلا از یه نفر بپرسی نظرشو بخوای و بخواد اون نظر برای تو دفینیت انسرت بشه. هرچند بیشتر برای من اینطوری بود، هر چقدر بیشتر میپرسیدم، هر چقدر بیشتر سرچ میکردم، گیج‌تر میشدم عملاً. یعنی فکر کنم درستش اینه که تو دیگه سری به قول تو بری بشینی زن که آقا من بیام یا نیام، و واقعا وقتی به این نتیجه رسیدی دیگه چشتو ببندی به اون. یعنی اگر قرار شد بمونی دیگه واقعا فکر نکنی بهش، و اگر قرار شد بیای دیگه هی نپرسی که آقا خوبه بده، ریسکشو بپذیری پاشی بیای. و اینم بگم من میخوام اینو بگم. چرا اینو میگم؟ چون من 5 سال تو این بیام نیام بودم. یعنی 5 سال اوکی بیام نیام، حتی بیشتر واقعا. یعنی من قبل از اینکه اصلا دونیتو بزنم و وارد این داستانا بشم، من پذیرشم از آمریکا گرفته بودم اون موقع که خب آقای ترامپ هم نبود و یکم میشد واقعا با آمریکا فکر کرد. همه چی من اوکی بود و پذیرش دانشگاه همه چی، ولی گفتم نه میخوام بمونم مملکت رو بسازم. تو همین شک اومدن نیومدن بودم. خب 6 سال گذشت. من 2 تا سوال ازت دارم. اولا که اگه مثلا این فاز که میخوام ایران رو بشینم بسازم، نالجش رو از کجا آدم باید بیاد دنیا رو ببینه، نالج رو برداره ببره دیگه. اون موقع 23-4 سالم بود. نه ولی من حق میدم، ولی من سوالم از اینجاست که یه سری ها آخه دیدی تو ایران اینطوری که آقا ما میخوایم بمونیم ایران رو بسازیم، قبول، دمتونم گرم، ولی معنیش این نیست که قراره بمونین اونجا مثل درخت. میتونین بیاین دنیا رو بگردین. اتفاقا من ببین مثلا بیا الان مثلا الان وزیر ارتباطات کشور ما، میدونی خب با بچه باحالی هم شروع شد دیگه. آره میدونی جوانی و بچه باحالی و اینا. ولی من ترجیح میدم وزیر ارتباطات کشورم آدم تحصیل کرده توی چه میدونم مثلا توی یه دانشگاه خفنی باشه، دنیا رو دیده باشه، از تکنولوژی‌های روز دنیا با خبر باشه، تمام پروتکل‌ها رو دیده باشه، بدون کشورهای دهان اول ارتباطاتشون چطوریه. میدونی دوست دارم بچه مایه باشه، اصلا میدونی دوست دارم اصلا تسلا سوار شه، خودش گیک باشه، بچگی کد زده باشه. من دنبال وزیر ارتباطات مومن من نمیگردم. میدونی مهم نیست، تو مهم نیستی. این یک منظورم تو اونجا مهم نیستی. دو اینکه ببین قضیه ماجرا خیلی دراما شده دیگه. یعنی تو این مثلا خیلی وقتا اینو میشه تو، یا اونی که میخواد بره مثلا داره فرار میکنه، اونی که نمیخواد بره داره مثلا ببخشید اسکله میخواد بمونه، پاچه خاره، نمیدونم. خیلی قضیه دراماست. یعنی تو ایران داستان این بحث مهاجرت تو اینا که خب به نظرم هر دوور خیلی اکستریمه، خیلی یعنی افراط یا تفریط هر طرز فکری. 1000 مدل میگم میشه به این فکر کرد، اینکه یکی بیاد بمونه. میگم برای من اینطوری بود که خب من با اینکه اصلا آدم مثلا وطن پرستی و به هیچ عنوان نیستم، یه بلاگ پستم نوشته بودم که آقا این خط دور مملکت ها رو من که نکشیدم که بخوام الان بهش احترام بذارم. به من چرا 200 سال پیش نمیدونم بعد از جنگ جهانی 100 سال پیش حالا سر یه توافقی و سر نمیدونم زمین و سر دیگه بدون تعارف سر زن و هزار تا از این اتفاقات دیگه، اکثر جنگ‌های دنیا سر همین چیزا بوده، توافقات دنیا دیگه. حالا اومدن یه خطی دور این کشور کشیدن. به من چه؟ دید من اینه. ولی به دلایل که خب برای اونجا خاطره دارم، وابستگی دارم، دید منم اینه که خب دوست دارم یه تأثیری روی ایران داشته باشم. فکر می‌کنم کاری هم که کردم تا الان اینو نشون میده توی دونیت مثلا.
ولی گفتم اینو که قانون اول جنگ اینه که زنده بمونی. من فکر میکنم اگه ایران میموندم فرسوده میشدم، میدونی، به خاطر فضای دغدغه های الکی که داشتیم برای خیلی چیزای مسخره. منم همینو گفتم منم پایه ایران موندن و جنگیدنش بودم. خب یعنی از اینطوری نبود که بگم وای اینجا چه جوریه مثلا خداحافظ ما رفتیم، ولی من احساس کردم اون داستانه که مثلا حالا با 2 دفتره و اینا و بعد دیدی که آخه تو ایران هم اینجوریه که عجب دیوسیه مثلا اینا به عنوان ولیوهای مثبت حساب میشه. من دوست نداشتم اون آدم بشم، من دوست نداشتم اون آدمی بشم که خوب به اداره مالیات خالی میبنده، من دوست نداشتم اون آدمی باشم که چون من اینجا خیلی رو تکس حساسم خودم. من اینجا احساس میکنم تکس رو باید داد چون که میبینی نتیجهشو. آره باید تکس رو میبینی. من کسایی که تکس رو میپیچونن و من نمیتونم به عنوان دوستم حساب بکنم. به خاطر اینکه من دارم زحمت میکشم، دارم کار میکنم، سوشال ریسپانسیبیلیتیت یا اون وظیفه اجتماعی تو حالا در قالب تکس داری میدی و نتیجهش هم داری میبینی و من دوست نداشتم اون آدمی بشم تو ایران که کسی که اینا رو میپیچونه تازه آدم زرنگی هم تازه حساب میشه، میدونی، آدم باحال و باهوش و نمیدونم حاجی‌طور هم هستی و من دلیل اصلی که از ایران اومدم بیرون از خودم داشت بدم میومد. میفهمم کاملا. یه چیزی من کامران الهیان نمیدونم احتمالا میشناسیش، اسمش به گوشت خورده و اینا، یکی از آدمای قدیمی ایرانی تو سیلیکون ولی که خب اینوستور بوده و هست و حالا خودش یه سری بیزنس داره. من قبولش دارم، دوستش دارم. بعد حالا بگذارم از اینکه این آدم تو ایران بند شده است بخاطر اینکه میگن بهایی و فلان و اینا. خب حالا از اینا بگذریم. 3-4 سال پیش تو قزاقستان داشتم باش همین صحبتو میکردم. میگفتم کامران من نمیدونم برم بمونم. بعد گفت خب چرا میخوای بری؟ همون حرفایی زدم که الان داریم میزنیم که خیلی وقتا همه میزنن که اوکی من میخوام از ایران برم به دلیل ایکس و ایگرگ و اینا. گفت چرا میخوای بمونی؟ یعنی اون ساید موندن چه دلایلش؟ گفتم که میخوام ایرانو بسازم، واقعا میخوام برای ایران مفید باشم. و به نظرم یه حرف خیلی قشنگی زد. گفت چرا فکر میکنی اگر بری نمیتونی برای ایران مفید باشی؟ ببین حالا خیلی بی ربطه به مدل من و تو، خیلی چرا نیست مگر همین پادکست ولی من این پادکست رو شاید واقعا تو ایران نمیتونم بکنم. یک به خاطر سرعت اینترنت اصلا آپلود کردن و دانلود کردن و نمیدونم بحث، حالا میتونی آرگیو کنی اگه پایش باشی میشه، ولی خب چرا اگه بیکارم میدونی وقتی میتونم که اون کاری بکنم و بعد تازه ریسک بکنم که حالا هر حرفی که میخوام بزنم پس فرا بیان یقه منو بگیرن. بعد تازه این داستانی هم تو ایران داریم که هر میدیایی داری درست میکنی باید مجوز بگیری. واقعا آره این هست. ببین تو ایران خب چی فکر کرده یارو؟ میخواد تو اون مغز چی گذشته یارو؟ این دست تو کجا؟ تو اون مغز. ببین داستان اینه که آره خب از این قانونا زیاده. من مثلا به عنوان همیشه فکر میکنم میگم فارغ از این شخصیت خیلی خوششون نمیاد، منم نه خوشم نمیاد الزاما، ولی نمیتونم ریسپکت نکنم به مثلا یکی مثل حالا بحث سیاسی میشه به مثلا مسیح علی نژاد. این اوکی خیلی خوششون نمیاد، منم نمیگم خوشم میاد نمیگم بدم میاد، ولی آدم تاثیرگذاری داره میشه. ببین یه حرکتایی داره میکنه. خب این یارو اگه ایران بود که الان من خیلی اکتیویسته، به هر حال داره یه حرکتی میکنه، میدونی. حالا چه خوب چه بد. چه خوب اگه ایران بود که تا الان 16 بار کشته بودنش، خودش و همه دور و بریاشو. واسه همین گفتم خب اوکی من میتونم از ایران خارج بشم و در عین حال به ایرانم کمک. همین الان که دارم میکنم. ببین من پلتفرم دونیت رو تعطیل کردم ولی داوطلبانه رو دارم. خب برای اینکه میخواستم یه چیزی داشته باشم که با ترانزکشن مالی با ایران نداشته باشم، دغدغه‌های خیلی همین مالیات و اینا با ایران نداشته باشم. داوطلبانه رو راه انداختم و الان چند نفر از ایران دارن منیجش میکنن و در واقع دیگه سپردمش به اونا. خب دارم اونطوری کمک میکنم. هنوزم اگه یکی از ایران زنگ بزنه بتونم کمکی کنم میکنم و مسلما 3-4 سال دیگه که قوی تر شدم بیشتر کمک میکنم. الان زورم به این میرسه که فقط به خانواده خودم کمک کنم، بعد یه کمی دیگه بیشتر میشه بیشتر کمک میکنم و واقعا دیگه ویژنام اینه که من آقا مثلا برم واقعا دوست دارم که به استارتاپ ایرانی کمک کنم. به هیومانیتی باید آدم کمک کنه، به انسان باید کمک بکنه. میدونی تازه من سروش یه حرف قشنگی زد تو پادکست قبلی، چون از دانشگاه مثلا فاند گرفته بود و بعد استارتاپش مثلا اونطوری که میخواست جلو نرفت، ولی مثلا میگفت من هنوز یه بدهی احساس میکنم به دانشگاه رایرسون دارم با اینکه هیچ از نظر قانونی مثلا چی میگفت از نظر ایموشنال مثلا چون به من کمک و من یه همچین احساسی رو به کانادا دارم.
کانادا به من بالا پر داد، ایران به من نداد. میدونی من اون ارقی که مثلا حالا میگی مادری رو من به کانادایی که هیچ سنخیتی هم باش ندارم بیشتر دارم. این به من بالا پر داد. اینجا منو اکسپت کردن به عنوان یه غریبه، اینجا منو راه دادن، اینجا با انگلیسی 6 و 8 من راه اومدن تا من به خودم اومدم و خیلی هم اوکی بودن. رفتم ایران و دوباره با آغوش باز منو پذیرفتن و بعد دوباره اومدم دارم اینجا کارام میکنم. من الان به کدوم اینا باید مدیون باشم واقعا؟ من حرفتو قبول دارم، ولی خب هنوز من این بالو پری که تو میگی رو نگرفتم. خب میدونم که میتونم بگیرم، یعنی اصلا پوینت کانادا اینه که حداقل برای من اینه که تو میتونی پیش بینی کنی آینده تو. خب و اینطوری سورپرایزت نمیکنه، حداقل تا اینجایی که من اومدم سورپرایز نشدم. حرفتو کاملا قبول دارم، یعنی منم میدونم آره وطن اونجاییه که باعث رشد تو بشه، وطن اونجاییه که میگن مام وطن واقعا مثل یک مادر باشه برات. خب در صورتی که خب اگه ایرانو مادر حساب کنی مادر بدی هم بوده. خب یعنی دهنه ما رو سرویس کرده است. ولی خب اینا بعد میگم داستانی که ما در مورد ایران وقتی صحبت میکنیم مشخصا در مورد یه حکومت، یک نظام خیلی مشخص که اومده داره یه بلایی سر همه آدما میاره. راجع یه سری پیر خرف داریم حرف میزنیم. آخ دمت گرم. آره من نمیدونم، من 60 سال دیگه بخوام برگردم، من همین الان باورت نمیشه، من استرس دارم. من هر دفعه میخوام یعنی هر دفعه میخوام از ایران بیام بیرون، اولین کاری که میکنم یعنی قبل از اینکه بیام بیرون، قبل از اینکه پولی خرج کنم بلیت بگیرم و اینا، پا میشدم میرفتم اداره مهاجرت ببینم ممنوع خروج نباشم. بعد طرف میگفت چرا اومدی داری این داستانو مثلا سرچ میکنی که ممنوع خروج نه؟ گفتم نمیدونم. ولی دلیل آخه نمیخواد. دلیل اصلا نمیخواد. ولی شک دارم حالا ممکنه مالیات باشه، ممکنه داره تامین اجتماعی باشه، ممکنه اون توییتی که اون روز کردم باشه، ممکنه هزار. ممکنه یارو دوست داشته باشه یکم گیر بده. آره نه اینکه حالا آدم میدونی مهمی هستن، ولی خب اینقدر احساس عدم اطمینان به من داده. حالا از این ور قضیه ببین هر کسی برداشت خودش از حرفام میکنه دیگه. من نمیخوام بگم اینجا گلستان و اونجا جهنمه، خوبی و بدی همه جا هست، این یه چیزیه که اصلا نیاز به گفتن من نداره. ولی مثلا من اینجا تو این دوران پندمیک خب همه کلاسای کالج ما آنلاین شد، ولی شهریه‌های ما کم نشد. طبیعتاً از کیفیت آموزش کم شد ولی شهریه‌ها کم نشد. بعد من اول ایمیل زدم به دانشگاه که آقا من شاکیم، بعد پتیشن درست کردم، نمیدونم 700 نفر امضا کردن که آقا شما کیفیت آموزش اومده پایین، باید شهریه رو کم کنید. بعد تو توییتر توییت کردم، نمیدونم فلان رئیس دانشگاه و اینا رو منشن کردم. بعد خب جواب هم گرفتم، حتی ممکنه جواب منو قانع نکرده باشه، ولی یه نفر پیدا شد که بگه آقا به این دلایل ما هزینه ها رو کاهش نمیدیم به خاطر این قضیه. ولی یه خوبی هم که اینجا واقعا داره قدرت مطلق نداره، یعنی واقعا میتونی با یه سری آدم بری اعتراض بکنی و اون آدمایی هم که قرار تصمیم بگیرن که اعتراض تو قرار رد بشه طبق یه پروسیجری باید دوباره تصمیم بگیرن. ببین اصلا داستان اینه که من 7 ماه پا شدم به عنوان آدم اینترنشنال اومدم اینجا حرف میزنم و به حرفم جواب میدن. من جای اونا بودم میگفتم ناراحتی برگرد کشورت، برگرد جای خودت، اومدی اینجا حالا داری نمیدونم چیزام میکنی مثلا قرم میزنی و اینا. ولی خب این تفاوت هست دیگه و باز میگم مهمترین تفاوتش واسه من اینه که قابل پیش بینیه. من فاینانشال فورکست دارم واسه البته اینم در نظر بگیره ایران یه جاییه که آدما توش به دنیا میان بزرگ میشن. اینجا یه جایی که آدما جمع میشن، میدونی، یعنی هایلی سلکتد، اینجوری که مثلا درس خوندی بله، مثلا این کار کردی بله انقدر درآمد دستت به دهنت میرسه بله بیا تو، میدونی. ایران هم اینجوری قارچیه، میدونی، ولی اینجا مثلا اینجا چون لوکال نداره دیگه، یعنی لوکال نکنن، لوکالش کمن دیگه، همه مهاجرن. آره مثل تیم منتخب جهانه. فکر کنم فقط کانادا اینطوریه، یعنی خیلی کشور کمی ان، اگه هم کانادا فقط نباشه هیچ کشوری به اندازه کانادا ولکامینگ و مالتی کالچرال نیست. آره چون این رامیری اصلا خیالت راحته، هندیه رد میشه، یونانیه میاد، ایرانیه میره. فکر کنم اصلا ماجوریتی الان با مهاجراست، حالا یا مهاجرای نسل دوم سوم یا نسل اول. ولی آره من واقعا الان نمیتونم. خب تو آمریکا هم بهشون میگن دریمرز دیگه، میدونی. خب با اینا ساختن دنیا رو، میدونی. داستانی که دیگه انقدر گنده است این مملکت، انقدر زمین زیاد دارن و یه جوری اینو پر کنن دیگه. آره دیگه ولی خب آره داستان دید من نسبت به، میدونی، بذار اینو بگم که
من مثل خیلیای دیگه وقتی داشتم به این فکر میکردم خب ایران سخته، ایران دشواری داره، همیشه یه مانعی تو ذهنم بود که خب تو ایران نمیشه پیشرفت کرد، ایران نمیذاره من پیشرفت کنم، ایران نمیذاره من گنده بشم، سقف اینجا واسه آرزوهای من کوتاهه. درست یا غلط که نمیتونم بگم 100% درست بوده، خب یعنی نمیتونم بگم 100% غلط بوده، ولی واقعا تو ایران هم میشد تا حدی پیشرفت کرد. حداقل از جایی که من بودم خیلی هنوز فضا واسه پیشرفت داشتم تو ایران تا برسم به اون در واقع سقف پیشرفت ایران. ولی این مانع ذهنیه خب یه بهونه بود واسه من و فکر کنم برای خیلی دیگه هم هست که یه بهونه به خودشون دادن که نه بابا تو ایران نمیشه و اینو میکنن یه بهونه واسه اینکه کرخت باشم، برای اینکه کار نکنم. منم اینو داشتم و با علم این که میدونستم خب بیام از ایران بیرون، خیلی از اون خوبیایی که دور و برم، خیلی از اون احساس خوبی که دارم، احساس خوشبختی که تو ایران داشتم رو از دست خواهم داد، خیلی از اون راحتیایی که تو ایران داشتم رو از دست خواهم داد. ولی اومدم که این بهونه رو از خودم بگیرم، خب که ببین دیگه اومدی کانادا، اگه اینجا نتونی پخی بشی دیگه مشکل از توه، میدونی، دیگه مشکل از مملکتت که نیست که دیگه اومدی اینجا، همه چی به قول خودت گل و بلبله دیگه، اگه نتونی اینجا گلیم خودت عذاب بکشی بیرون دیگه مشکل از توه. این واقعا یک از اون به قول تو اون تیر آخری بود که من تصمیم گرفتم پاشم بیام. حالا با توجه به بحثی هم که سر مهاجرت مثلا من با حمید داشتم و بعد تو هم تازه اومدی و تقریبا هممون هم تازه اومدیم و من میدونم تعداد زیادی از افرادی که مثلا به حرفای ما دارن گوش میکنن، خب حالا به یه سری دوست دارن بیان نمیتونن، یه سری میخوان بیان دو دلن. اون دسته از آدمایی که خیلی دو دلن رو من خیلی دارم ازشون مسیج میگیرم. تو الان به عنوان کسی که 7-8 ماه اومدی، شماره 1 راضی، شماره 2 چی فکر میکردی چی شد؟ ببین شماره 1 راضیم که خب آره راضیم، بدون تعارف الان راضیم و حس میکنم راضی تر خواهم بود به 1000 دلیل. یکیش اینه که میگم من برای زندگیم عین یه بیزنس فاینانشال فورکست دارم و الان بعد از 7 سال من 10% فقط با اون فاینانشال فورکستم متفاوتم، یعنی تونستم پیش بینی کنم و میبینم که داره زندگی بر اساس پیش بینیم جلو میره. میتونی پلان کنی، این یه خیلی مهمه. آره واقعا میتونی پلان کنی. آره واقعا من میتونم پلان کنم با مینیمم ها، یعنی من خب الان چون تازه اومدم ممکنه از لحاظ شرایط مادی خیلی جای خوبی وای نساده باشم، ولی میتونم پلان کنم. ایران یه لاستیک سوراخی که باد میزنی پر نمیشه و بعد نمیرسی پرش کنی هیچ وقت. بعد پر که میشه یهو لاستیک مثلا نمیدونم گشاد میشه. ببین منظورم این مثلا تورم و این گرون شدن دلار و ایناست. من یادم اولای دونیت داشتم پلان میریختم که اوکی من میتونم مثلا انقدر اینجوری فلان جوری کار کنم، مثلا 300 میلیون در بیارم یه مازراتی بخرم. بعد خب دوست داشتم، من کلا آدم ماشین دوستیم. بعد این اواخر 300 میلیون پول دادم ولی چانگان خریدم. خب این چانگان اصلا نمیدونی چه احتمالاً ماشین چینیه مثلا. خب این داستانه. آره راضیم از این که اومدم و اونایی که تو اون حد دو دلیان اگه بخوام بهشون بگم، ببین شعاره ولی یعنی نه که شعار، یه جمله قصاره ولی واقعا درسته. یعنی اونم این که آدم از کارهایی که نکرده پشیمون میشه، نه از کارهایی که کرده. ببین به هر حال تغییری، این مایندست من تو زندگیه که هر تغییری باعث یه اتفاق خوب میشه. همیشه برای من حداقل اینطوری بوده، هر چیزی رو که تغییر دادم یه اتفاق خوبی افتاده بعدش. دلیلش هم خوششانسی و اینا نیست، چون ببین آدم ها به مرور زمان قوی تر میشن. من روزی که از شیراز بلند شدم اومدم تهران برای اینکه دونیت رو حالا ببرم آباد تک و اینا، خب به نسبت روزی که مثلا اواخر دونیت خیلی ضعیف تر بودم. این تجربه تهران اومدن منو قوی کرد و اینم یه تغییر ناگهانی بود. میدونم از خیلی از این اتفاقا یاد گرفتم که اوکی ببین من به هر حال که نمیافتم زیر پل از گرسنگی بمیرم، به هر حال یه جوری فیگر آوت میکنم زندگی، یه جوری گلیم خودمو میکشم بیرون دیگه و این قضیه باعث میشه من قوی تر بشم. یعنی اگه هیچ کنم، حتی اگه اون دریم هامو به دست نیارم، حتی اگه اون مثلا اون خونه $1,000,000 رو به دست نیارم، اون ماشین $1,000,000 رو به دست نیارم، آدم قوی تری میشم. اوکی و بعد
خب در ایرانم که همیشه روم بازه، مملکت همه دیگه. بعید میدونم. آره الان با این حرفا آره ولی خب میدونی اوکی ببین فکر می‌کنم که anyway آدم قوی، یعنی این تجربه ها رو هم دیگه جمع میشه. ولی واقعا یه دقیقه به این قضیه فکر کن که ممکنه بری کشورت نظرم بیای تو بگیرنت. ببین چقدر سنگین و احمقانه است. نه ولی اصلا همین که چرا باید تو بک آف مایندمون اینجوری باشه که شاید بریم خونمون رامون ندن به خاطر اینکه دو تا حرف زدیم. ببین من اینو حالا پویا کندوری هم که میدونم میشناسی، ما با هم رفته بودیم آلمان، یعنی یه سفری بود رفتیم آلمان و تو آلمان ما توی همایشش، اون الان ایرانه، حالا اگه بشنوه میگه ما چرا میگید، ما توی همایشی شرکت کردیم که در مورد نقش نمیدونم تکنولوژی تو کشورهایی بود که مثلا توی 50 سال اخیر توشون یه انقلابی شکل گرفته و خب صحبت کردیم هممون تو اون همایشه و اینا. منم صحبت کردم، خب طبیعتا حرفاییم که اونجاها زده میشه خیلی باب میل دولت ایران و حکومت ایران نیست. بعد واقعا تو فرودگاه برگشت اول که از هم جدا تو لاینا وایسادیم، یعنی لاین پاسپورت چک که گفتیم اگه یکی اونا گرفتن اون یکی رو نگیرن. بعد استرس داشتیم واقعا که نکنه برگردیم یه بلایی سرم بیاد. خب البته ما یکم خودمون رو گنده میبینیم، خیلی دونه های کوچولویی هستیم، ولی به قول تو آره به هر حال ته ذهنت همچین چیزی هست که نگم. تازه میگم منی که همیشه آدم اگریسیو وکالی بودم همین چیزی رو میگفتم، ولی این استرس همیشه هست که آره جدی ممکن اتفاق بیفته. تنها چیزی که میشه از ایران شاکر بود به نظر من در حال حاضر اینه که به خاطر سختیات ما الان یکم پوست کلفتریم، میدونی؟ یعنی مثلا شاید اگه من ایران بزرگ نشده بودم و کشورم اینطوری نبود، منم الان یه آدم لومپن بودم، یه جا وایساده بودم، مجبور شدم به هر حال از توی این خاکی خودمو بکشم بیرون و یه کرم خاکی قوی شدم، میدونی؟ شاید نمیدونم، چون منم اینجا مجبوری بشی اینطوری نگاه بکنی، بهتره که از این زاویه بهش حداقل آدم نگاه بکنه. منم اینجا آدمای پوسکولوف کم ندیدم، کانادایی پوسکولوف مطمئن باشونم خیلی سختی کشیدم. معمولا آدم مهاجر آدم سختی کشیده‌ایه. مهاجر کسیه که محل زندگیشو هجرت کرده به یه جای دیگه به خاطر اینکه جایی که بوده امکان رشدش نبوده. کانادایی آدم کاملا وایت کاناداییه و پوسکولوف به خاطر خب نحوه تربیتشون، به خاطر اینجوری که بزرگ میشن و اینا. ما یکم کلا من فکر میکنم خانواده‌های ایرانی یکم سوسول بچه رو بار میارن. آره اینجا پوسکولوف هم کم ندیدم. اینجا خوبیش اینه که همه چی هست، یعنی اینجا تو خیابون راه میری اون راکستاره که موهاش بلنده همه جاش تتو و پیرسینگ داره رو میبینی، یکم اونورتر یارو داره شیشه میزنه میبینی، پلیس هم کاریش بشنه. چرا همین پایین خونه من بیا یه دور بریم بزنیم اگه پایم باشی. بعد مثلا تو میتونی بری مثلا یکم واقعا اونورتر میری دوچرخه و سایکلیستا دارن میدونن راه میرن، یکم اونورتر چینی‌ها نشستن دارن مثلا ورق بازی میکنن، همش هست. یعنی این همش بودنه اینجوری که خب ما هم هست، میدونی؟ یعنی مثلا خیلی هم فاز این که شبیه کی دوست داره، یه سری رول مدل دارم، ولی اینجوری که اینقدر همه آدم متفاوتن منم میخوام خودم باشم. یعنی تو اگه متفاوت باشی توی حداقل نیستی، توی چی میگن تو ایران تو یکم متفاوت میشدی میرفتی تو حداقل، و وقتی تو حداقل باشی، حالا عبارتشو یادم رفته، با من تو ایران اومدم بعد نگات میکنن. میگم من اومدم ایران با شلوارک رفتم سوپرمارکت، یه جوری همه نگاه میکنن، خجالت نمیکشی؟ چی دیدی مگه؟ داده شلوارک دیگه، میدونی چی مگه دیدی؟ نه آخه خب ولی چیز دیگه، شلوارک و کلا بالاتنه مرد بدون پیرهن لخت رو صدا و سیمام نشون میده و خیلی خنده داره که من و تو هم که اینجا همه بی حجابن و اصلا برام مهم نیست، اینجا اتفاقا با حجاب بیشتر تو چشه، اینجوری که از همه متفاوت تره، میدونی؟ ولی تو خیلی جالبه که تو ایران یهو بی حجاب ببینیم و خودمونم اینجوری، میدونی؟ و من فکر کنم یه مقداری ایران همه رو شبیه هم داره میکنه، یعنی همه باید یقهاتون اینطوری باشه، همه باید موهاتون اونوری باشه، همه باید اینجوری باشه، همه باید اینجوری حرف بزنین، میدونی؟ همه رو داره شبیه هم میکنه. واقعا نیستن آدم این اصلا نمیدونم این نیست، خب فلسفه دنیا اینجوری نیست اصلا، چون فشار زیادی، اگه اینجوری نباشی روت فشار میاد، یعنی ناخودآگاه. من خودم هم میگم همون حرفی که تو زدی، منم شاید داشتم این شکلی میشدم دیگه. یه بحث دیگه هم که راجع به ایرانمون بود که مثلا چرا پاش وای نسادی، مثلا
تو احساس کردی فقط بحث سختی نیست که مثلا سختی بکشم یه چیزا رو فیکس بکنم. تو احساس کردی تو داری اینوری فشار میدی، سه دارن اونوری فشار میدن. یعنی انمی داری، نه به خاطر اینکه کشورت مثلا سخته تو داری خشت میذاری، بقیه هم دارن کمکت میکنن ولی سخته. تو احساس میکنی یه سری اصلا مخالف موومنتت هم. ببین مخالفه نمیدونم، چون اینجا تجربه نکردم نمیتونم در موردش صحبت کنم. فکر میکنم اینجا هم قرار بشه گنده بشه، یه سری آدم‌ها مخالفت هستن ولی تو بیزنسی مخالفت، کامپتیشن باهات دارن، یه دایمنشن دیگه است. ولی چیزی که من اذیت میکرد، ببین اون نبود فیر نبودن، چیز نبود عدالت، حالا بگم یعنی اون چیزایی که من بهش فورس میشدم که انجام بدم یا انجام ندم، میدیدم که خب یه سری آدم ها انجام نمیدن یا انجام میدن و کسی کارشون نداره. اصلا راجع به این بحث فرنس ما چند وقت پیش داشتیم صحبت می‌کردیم، راجع به یه موضوع خیلی خنده‌داری. اصلا ببین چقدر کشور ما آنفیره که ما تو دبستان که بودیم مثلا عید قربان میشد، من خودم سیدم دیگه، اونایی که مثلا سید نایسشون علی بود جایزه میگرفتن. چرا من باید به چون سیدم چرا من جایزه بگیرم؟ و اون یکی رفیق من که اونم 9 سالشه تو دبستان ببینه من برتر از اونم مثلا. و ما داشتیم فکر می‌کردیم چقدر این مغزات بعد ترکیدیم ما اصلا، میدونی؟ من یادم تو دبستان یه دوستی داشتیم که خب برای چون به خاطر اسمم جایزه بگیرم موامونو کوتاه می‌کردیم دیگه، با ماشین می‌کردیم. بعد یکی از دوستان بود هیچ اسمش هم سهنده، چون سالها بعد اینو بعد پیدا کردم دوباره، و اون هیچ وقت موهاشو کوتاه نمی‌کرد. هر وقت ما می‌پرسیدیم میگفتن این مریضه، نام از دکتر داره، کوتاه نمی‌کنه. سالها بعد من این آدمو تو اینستاگرام پیدا کردم و همینطوری حرف زدیم چه خبر، کجای دنیای چیکار می‌کنی؟ ازش پرسیدم سهن تو چرا کوتاه نمی‌کردی موهاتو؟ نه پول داشت. ببین پول داشت، مدرسه غیر انتفاعی بود و باباش پول میداد که این موهاشو کوتاه نکنه و عملا خودش بعد از حالا مثلا 10 20 سال، بعد از 20 سال که پیداش کردم اینو گفت و اینا بود که اذیت کننده بود. حالا تمام این حرفا رو زدیم، واقعا هدف این نیست که نکته‌های منفی ایران رو بگیم، هدف ولی اینه که به یه درکی برسی، میخوای واقع بین بشی دیگه. میخوای ببینی که آقا اگه میخوای یه کاری بکنی این مشکلات هست، به خاطر اینکه این مشکلات رو من و تو هم الان تو سن 32 سالگی داریم میگیم. من اگه قبل از این که میخواستم این بیزنسمو مثلا شروع بکنم اینا رو میدونستم، کاملا شاید یه اپروچ دیگه داشتم، میدونی؟ یعنی این نیست که من دارم نکته‌های بعدشو دارم میگم، این که من دارم توصیف میکنم ابزرویشن و مشاهداتمو که اینطوری بود. به استارتاپ زدن پریریکوزیت داره، اداره تکسش اونطوریه، مشکل اینطوری داره، حالا برو تصمیم بگیر میخوای این کارو بکنی یا نه. برای نسل قبلی خب میتونیم در مورد این برام صحبت کنیم. اون برو که همه دیدن و ما الان گفتیم و همه گفتن و هر روزم میشنون و همه جا، اینجا خب طبیعتاً بدیاشو داره، خوبیاشو داره، بدیاش هم داره، یعنی هر دوور قضیه است دیگه. این برام البته میگم کسی تا نیاد، یعنی بهترین توصیه، ببین من راستش که پاشیم بیاین اگه میتونیم ببینیم برگردین دیگه. ببین من که خایمال کانادا که نیستم خب، ولی واقعا نمیتونی بهش گیر بدی. آخه چه گیری میخوای بهش بدی، میدونی؟ و خودشون هم دارن مشتی به هم دیگه گیر میدن، یعنی اصلا قرار نیست من گیر بدم. یعنی تو اینا توی کووید ترکوندن، میدونی؟ یعنی ما کمترین تو کل آنتاریو 33 تا رو فقط اعلام کردن، هر روز که اعلام میکنن لوست رو میگن، ولی باز یه سریا دارن قور میزنن که این 33 تا چیه، میدونی؟ یعنی قرار نیست که من قور بزنم، یعنی یه جوری توی مشکل ریز خودشون دارن گیر میدن که اصلا دیگه قضیه من نیستم الان دیگه، واسه همین دارم میگم. یعنی خیالت حداقل راحته که یه پروسسی هست، داری اتفاقاتی داره میفته. ببین داستان اینه که من اگه ایرانو از دور نگاه کنم، خب مثلا یه دایره قرمز میبینم که توش نقاط سبز هم هست، ولی خب چون بیشتر قسمتاش قرمزه، من آورال تصویری که میگیرم ازش قرمزه. آخه من دلیلی هم ندارم، مگه من دنبال خب توی یونان هم یه سری نقطه‌های سبز هست، همه جای دنیا هست. آره یعنی هیچ جا نیست که کامل سبز باشه یا کامل قرمز باشه. ایران یکم قرمزاش بیشتره، تو از دور که نگاش میکنی الان، یعنی نشستیم اینجا داریم صحبت میکنیم، قرمزا میاد به چشم، اینجا سبزه بیشتر میاد به چشم، ولی معنیش هم این نیست که اینجا قرمز توش نیست. چرا؟ قرمز هم زیاده. به قول اون روز تو پادکستت با حمید میگفتی اینجا بحث ریسیسم دارن، اینجا یه سری بحثای خیلی عمیق دارن، اینجا نمیدونم بحث همین بلک لایوز ماترز رو دارن که حالا ریسیسم این
خشونت پلیس رو دارن، الان این داستان دیفانت کردن پلیس اونجا افتاده سر زبون ها، اینجا هم داستانه خودشون رو دارن. اینجا کفخاب تو خیابون کم نمیبینی. آره. ولی بحث اینه که نوع عملکردشون فرق داره، میدونی، یعنی حداقل باز مثلا این قضیه به وجود اومده، داره اتفاق میفته و داره یه سری اتفاقایی واقعا میفته. من ببین یه اتفاق دیگه بر من افتاد چی بود، اونم این بود که ایران با تمام وجود این که وطنته و کشورته و خونته و اینا، من دیگه بعد از اینکه این اتفاقای چند سال اخیر افتاده، انقدر آدما متفاوت شدن و عوض شدن، من دیگه باشون رابطه نمیتونم برقرار کنم. یعنی من تو خیاب تو یه دقیقه تو خیابون به قیافه آدما نگاه کن، اگریسیون اصلا آره، نه لباسا همه تیره است، میدونی، هیچ کسی مثلا روش اصلا نمیشه اصلا، میدونی، بعد قیافه ها رو که میبینی اصلا احساس میکنی یه کاتگوری دیگه ان اصلا آدما، میدونی. من اصلا احساس میکردم اونقدر مریخ، احساس میکنم اینجا کشورم و آدمای منن و دوستای منن. حتی آره. من واقعا الان فکر میکنم مثلا آدم میدونی غم میشینه تو دلم اینجوری بگم وقتی فکر میکنم، یعنی خیلی بده که اینطوریه، ولی خب واقعا هست دیگه. و غم انگیزترش هم اینه که من نمیبینم که داره بهتر میشه. منم متاسفانه نمیبینم. یعنی من یه جا داشتم صحبت میکردم، هنوز ایران بودم و اینا، گفتم که من میخوام از ایران برم، دلیلش هم این نیست، میگم چون ناامید شدم. و وقتی میگم ناامید شدم، از خودم ناامید نشدم، چون اگه از خودم ناامید شده باشم خودکشی میکنم. از بهتر شدن اوضاع ناامید شدم. و آره منم نمیبینم خوب بشه، ولی یه زمانی یه آدمی که خیلی قبولش دارم یه حرف قشنگی زد، گفت برای اینکه یه چیزی درست بشه باید حسابی خراب بشه. و الان ما داریم میریم به سمت حسابی خراب شدن. یعنی سربازی هم اینطوریه دیگه، سربازی هم از ریشه شخصیت تو خورد میکنن، دوباره بیلداپت میکنن. الانم اینجا دارم واقعا، یعنی ایران داره خورد میشه، داره داغون میشه و من امیدوارم که سریعتر این اتفاق بیفته و سریعتر برسیم به اونجایی که درست بشه، که حداقل وقتی میگن، من با یه چیزی خیلی مشکل دارم، وقتی میگن خب زمان درست میکنه، امیدوار، با این چیز، با این مدل صحبتی مشکلی دارم که فاکتور زمان رو توش در نظر نمیگیرن. میدونی وقتی تو در مورد این صحبت میکنی که ایران بهتر میشه، بابا چقدر قراره طول بکشه که بهتر شه؟ 40 میلیون نفر تو ایران مثلا بگیم جوونن، 30 میلیون نفر جوونن، اینا عمرشونه که داره میره. یعنی تا کی اینا قراره اینا همه فداشن که حالا یه روزی بهتر شه؟ خلاصه که آره منم از این میدونم داره به سمت بدی میره، بدتر داره میشه، ولی امید دارم ته این خرابیه انقدر چیز باشه که یعنی این ته این خرابیه درست بشه. و واقعا خودم یعنی ببین کیر میکنه، میگم من آدم وطن پرستی نیستم و به خودم میگفتم اوکی من از ایران برم، یه چیزی رو میگم شاید برداشت این باشه که چه آدم جوگیریه، ولی من اومدم تو توییترم مثلا کلمات عبارتهای در، را، به و تمام اینا رو من بلاک کردم، میوت کردم. چرا؟ چون نمیخوام توییت فارسی ببینم، نمیخوام، چون توییت فارسی در مورد چیه؟ در مورد شرایط ایرانه، غر زدنه، در مورد مشکلای ایرانه. و گفتم خب اوکی من اومدم کانادا، میخوام ذهنم خالی باشه و واقعا شروع کنم زندگیمو اینجا بسازم. من نمیخوام از اونجا هی وایب های منفی برسه، ولی نمیتونم، واقعا نمیتونم کیر نکنم و فکر کنم هیچکی نمیتونه. یعنی تو هم نمیتونی کیر نکنی. میگم دیگه ما که بچهای 30 سال گذشته ایم و تو ایران بزرگ شدیم و هیچ هدف و چیز خاصی هم که نداریم، ولی یه احساس این که ایرانمون ازمون دزدیدن آدم داره. یعنی من واقعا احساس میکنم ایرانم ازم دزدیدن، میدونی، یعنی احساس میکنم مال من نیست. یه سری آدم اومدن اینجوری که دارن فوشت خیلی واضحه، خیلی واضحه. آره این قضیه یعنی فکر کنم همه اینطوری فکر میکنن. خلاصه من میخوام یکم فضا رو ببرم به فضای غمگین و اینا، اینجا مردم اونجا با دستمال روشن یکم 2 دقیقه سکوت کنم، ببرم دلا رو. آره گریه و اینا. آره نه ولی باز همه این حرفا رو زدیم به خاطر اینکه همین چیزای obvious رو نمیدونن، میدونیم. یعنی اینکه چرا
چرا فکر میکنی کشورت بد؟ یعنی این همه آخه ما بهمون نقد شد که چرا رفتین، چرا نمونین، چرا پاش وای نسادین، اگر این کاره بودین پاش وای میسادین، اگر نمیدونم مردش بودین پاش وای میسادین. و من این که خیلی مزخرفه، خیلی صرفا اینجوریه داشت. من نه ببین اون برنامه توئه، من برنامه آره نیست. من خب به منم اینو مثلا ممکنه خیلی‌ها گفتن، حالا چه مستقیم چه غیر مستقیم، اینه که آقا ما اصلا تعارف که نداریم، من انقدر آدم فداکاری نیستم. بعد شاید من فکر میکنم که من با اومدنم شاید سریعتر میتونم اون خدمت، شاید دم تو هم گرم، اصلا چرا ما با هم اینقدر لجیم؟ آره همین میگم خیلی این قضیه دراماست یا اینوری یا اونوری، دم تو گرم دم منم گرم، دو تا روش مختلفو داریم با هم دیگه تست میکنیم دیگه و میتونیم به هم کمک کنیم. آره حالا anyway من آدمی نیستم که همین الانم میگم که بخوام زندگی خودم رو فدای مملکتم کنم. ببین مملکت سالهای سال تاریخ داره پشتش، انواع مشکلات رو داشته و 40 50 60 سال زندگی من تو تاریخ این مملکت، تو تاریخ دنیا، توی اسکیل دنیا وقتی از بیرون نگاش میکنی اصلا نیستم، نقطم. و نمیگم نمیتونم تاثیرگذار باشم، ولی شاید هم خیلی خودخواهی باشه. من ترجیح میدم که یکم قضیه رو از اون اسپریچوالیتیش کم کنم. میگم قضیه رو آقا من زندگی خودمه، خدا بهم 50 60 سال فرصت داده زندگی کنم، میخوام حالشو ببرم، بتونم کمکم میکنم، البته میکنم، ولی این که بخوام سکریفایس کنم نمیدونم آره من میمونم ایران میجنگم برای ایران، نه بابا من این کارو نمیکنم، نه واسه ایران، واسه هیچ جای دنیا این کارو نمیکنم، به جز خودم واسه هیچ کس دیگه هم این کارو نمیکنم. البته خب وقتی میگم خودم همسر و اینا هم جزشه چون قرینو بشنوه ولی آره خلاصه که قضیه خیلی میگم درام شده، خیلی قضیه احساسی شده. کلا به قول تو ما خیلی عادت داریم همین چیو احساسی کنیم، یکم از بار احساسیش کم کنیم. خلاصه که آره ما اومدیم اینجا با امید اینکه بیزنس خودمون رو راه بندازیم و ونچر خودمون رو راه بندازیم و بشیم. راجع به اینم با هم صحبت کردیم، یعنی تو از من پرسیدی که سهیل مثلا شرایط استارتاپ زدن اینجا چطوریه یا از کجا میتونی مثلا منتور پیدا بکنی که مثلا با یه سری آدم صحبت بکنی. من فکر کنم اینم قبلا با هم صحبتش کردیم و اینم خوبه که مثلا من پیشنهادم برای کسی مثل تو که مثلا 6 7 ماه تازه اومده و کاملا هم میفهمم به عنوان یه کسی که مثلا آنترپرنوری و مثلا میخوای یه کاری بکنی، دوست داری رو پروژه خودت کار بکنی، ولی اگه واقعا میخوای احتمال موفقیت پروژه بعدی تو واقعا ببری بالا، تو اینجا نیاز داری که بری به نظر من توی شرکتی کار بکنی، با کالچر اچ آر اینجا آشنا بشی، با سیستم اینجا آشنا بشی. یعنی اگه قرار باشه فقط صرفا از هواپیما اومده باشی اینجا بری دوباره توی 4 دیواره دیگه بشینی بعد دوباره توی سیلو خودی کاری بکنی که هیچ پوینتی نداشت اومدن. میدونی منم اومدم اینجا دوباره، من همین سیدم که برگشتم اینجا داشتم کار میکردم تو دوباره برگشتم، یعنی و کانکشناتو بعد اونجوری بسازی. من بزرگترین پیشنهادم حتی برای اون کسایی که مثلا خیلی دنبال اینن که بیان اینجا مثلا کارآفرینی هم بکنن و اینا، اینه که یکی دو سال اول واقعا باید برن یه چند جا کار پیدا بکنن تو قوانین با سیستمش، مثلا باید کردیت اسکور تو باید بسازی یه جوری. تو ایران هم همینطوریه ها، یعنی تو ایران هم خب مثلا از من میپرسن که ما میخوایم وارد این فضای کارآفرینی بشیم چی کار کنیم، من توصیه‌ام بهشون بود که برن اینجا کار کنن. من ایران اولین بارم بود داشتم با تمام این کانسپت آشنا میشدم، ولی من حالا دیدمو بگم به عنوان آدمی که 7 ماه اومده اینجا و با این دید اومده، اینه که آره واقعا حرف تو درسته. یعنی باید یه جا کار تعارف که نداریم. من واسه ترایبم رزومه فرستادم دیگه، واقعا با همین دیدم فرستادم، چون که خب خیلی سرچ کردم. میگم من کلا آدم سراچی ام، خب خیلی سرچ میکنم ولی خیلی چیزا رو نمیشه پی، با اینکه خیلی شفافه، حالا مثلا قوانین، مدلای بیزنسی، همه چی اینجا شفافه، ولی ببین ذهن آماده نیست. مثلا چی؟ مثلا اینکه خب من تو ایران اومدم پلتفرم کراود فاندینگ زدم، تو ایران اومدی دلیوری غذا زدی، همین اومد کتاب صوتی زد. اینجا تمام این مدل بیزنس ها، تمام این نیازها جواب داده شده آردی سالها پیش، میدونی؟ یعنی اون بیزنس خیلی کف خیابون، قصابیشون هم چه اپ داره، نمیدونم بقالی هم اپ داره. این یعنی قشنگتر نیست به نظرت؟ به خاطر اینکه اون وقت دیگه هدفت از بیزنس زدن صرفا فقط برای پول در آوردن نیست، دنبال اینی که واقعا on top of innovation یه چیزی اضافه بکنی. آره ولی خب من حالا دارم یکم اون بحث احساسی و این بحثای این مدلیشو میذارم که من واقعی میگم. یعنی
انتظار من یکم این بود که خب من آدم خلاقی ام، من آدم کریتیوی ام، میرم اونجا یه چیزی پیدا میکنم، انگشت میذارم روش و بهترش میکنم. و 7 ماه چشامو اینجوری باز کردم واقعا و نمیبینم، یعنی هرچی میبینم میخوام دست بذارم روش میبینم یکی دیگه دست گذاشته روش و داره خیلی خوب انجامش میده. میگم مثلا من دلیوری غذا مثلا صرفا برای فلافل مثلا. آخه البته اینم در نظر بگیره یکی از بهترین راههای داشتن ایده‌های استارتاپ به خاطر اینکه تو وقتی اینجوری از اسکرچ میشین رو با خودت فکر میکنی همش دنبال ایده‌های کانسیومری و از این کارهای اینجوری هستی. تو تازه وقتی میری تو شرکت کار میکنی و یه سری پروسه ها رو میبینی تازه به فکر این میفتی که او چقدر جا خالی هست. ترایب نتیجه یه اتفاق خالی توی ایران توی پروژه که داشتیم انجام میدادیم بود که ترایب رو ساختیم. چون ما میخواستیم یه کامیونیتی پلتفرم نبود تو ایران، ما اومدیم اینو درستش کردیم. و یا مثلا تمام اینا که الان صحبت کردیم، مثلا سیستم HR تو ایران نیست، مثلا میتونی بری اونجا مثلا الان سیستم HR درست بکنی یا مثلا سیستم پیمنت بچه‌ها رو درست بکنی. و الان هم اگه دقت کرده باشیم مثلا همه این سیستم‌های اروند کلاود و اینا تازه الان دوباره شروع شد، انگار دوباره برگشتیم به بیسیکس. Let's do all the infrastructure again. و به نظر من مثلا اینجا گوستو رو داریم برای مثلا همین ایمپلویمنت منیجمنت و پیمنت و اینا. و تو وقتی تازه میری توی یعنی الان تو ایران اتفاقا مشکل ایرانی که همه دنبال سفارش آنلاین غذا و اینجور کاران، ولی وقتی میری یه بیزنس ران میکنی و شروع میکنی مثلا میری ثبت شرکت میبینی سخته، این خودش یه اپورتونتیه. تو وقتی مثلا میبینی برای ایمپلویمنتات نمیتونی یه کاری بکنی، اون خودش یه اپورتونتیه. میدونی یعنی توی پروسس کاره که تو تازه فضای خالی رو میبینی. باهات موافقم، ولی خب خیلی دایمنشن‌های بازارم فرق میکنه. مثلا یه چیزی که برای من اینجا جالب بود اینه که میدیدم خب آدمی که 70 سالشه، وقتی مثلا من میرفتم مثلا زمانی که این کرونا هنوز انقدر داغ نشده بود، مثلا میرفتم تو این ایونت ها شرکت میکردم، بعد یه آدم مثلا 70 ساله که قیافش میخورد حالا شبیه این سرخپوستا و فلان و اینا بود، بذار در مورد قیافش خیلی صحبت نکنم، ولی برداشتم در مورد از قیافه این بود که این آدم دیدی از قضیه نداره. خب و وقتی ازم میپرسید خب تو از کجا اومدی، چی کار میکنی، چی کار میکردی، من سعی میکردم خیلی با ادبیات مثلا سطح پایین باهاش صحبت کنم. گفتم خب من یک سایت اینترنتی داشتم، بعد میگفت اوه یه چیز شبیه کیک استارتر داشتی. بعد مثلا ببینم اون یارو 70 سالشه و تو ایران چند تا از این 70 ساله ها پیدا میکنی که بدونی. میخوام میگم تمام این داینامیکای بازار فرق میکنه دیگه. یعنی تو ایران خب نیاز بود اون زمان یکی بیا سفارش آنلاین غذا را بندازه، ریحون را افتاد، نیاز بود یه کراود فاندینگ را بیفته. ولی تو ریحون زدن مثلا کلی ایده میگرفتی که اوکی let's do the payment system now، میدونی let's do the مثلا infrastructure، بذار رستوران رو درست کنم، سیستم پذیرش اوردر رستوران رو درست کنم. یعنی این که تو بشین رو موب دنبال ایده بگردی، اولا خیلی کار سختیه، دوما تازه باید بشینی ولیدیتش بکنی، ولی اونجوری آلردی دنبال ایده پیدا کردی که نیدش رو خودت حساب فکر کردی. و چون خودت معمولا وقتی تو من یه قانونی بدارم برای اینکه مثلا میخوام یه ایده رو شروع بکنم، اینه که حتما من باید کاستومر و یوزر اون ایده باشم. یعنی من حتما باید ایده مال من برای برطرف کردن نیاز من باشه، برای خود من. ناوالم یه همچین توییتی زده بود چند وقت پیش، زده بود که almost تمام اون ایده هایی رو که تو برای خودت درست میکنی already validated شده است. یعنی حتما کلی آدم هستن مثل تو که به اون ایده احتیاج دارن. زمانی که تو ایده داری، ایده رو میخوای بری بسازیه که داستان ولیدیشن و میشن و ویژن و استیتمنت و اینا رو بعد بیاری. ولی تو وقتی یه چیزی یه قسمت خالی برای خود پیدا کردی، یه سوراخی پیدا کردی، اونو پر میکنی، این بهترین روش ایده پیدا کردنه. واقعا رو نشستم فکر کردن یه کاری کردن، چون یه ایده میزنی، ایده هم ببین اصلا اسمش با خودش میگی باحال به نظر میرسه، ولی احتیاجش رو تو هنوز اثبات نکرد. آره داستان اینه که اینجا خب منم دارم اینجا کار میکنم، ولی واقعا هرچی هم نیاز میبینم، یکی هرچی به قول تو باگ میبینم، یکی انگوش گذاشته و یکی داره انجامش میده. نه اینقدر دنیا داداش درب داغونه، یعنی خدا رو شکر اینجوریه آره. که اینقدر جای برای درست کردن و بهتر کردن داره. خب این ببین، این تو داری اینو میگی که تویی که بعد از 12 سال به قولن اینجا بودن هم بیشتر دیدی، هم نوع نگاهت عوض شده. من
آدمیم که 7 ماه از ایران اومدم هنوز دیدم انقدر میدونی شاید یه عینک مخصوص میخواد که اینجا من هنوز خیلی خیلی بزرگ میبینم، خیلی نیازهای اصلی رو میبینم. مثلا میگم خب ترانسپورتیشن چجوری حمل و نقل. خب شاید قبل از اینکه اصلا به ایده فکر بکنی یه مقداری باید راجع به این بخونی که چجوری مثلا باید ایده داشته باشی. میدونی ببین اتفاقا این کتابو من از آقاتک پیچوندم. منم پیچونده بودم. این The Startup Owners Manual. خب اینو تو پیچوندی؟ خب منم یکی از همینو پیچوندم. پس یه بار من پیچوندم رفتن خریدن، دوبارش تو پیچوندی. سارا ازم پولشو گرفت، فکر کنم $50 دادم که پول کتاب رو. خوب بود. لوگوی سراوا اصلا خورده روش. دیگه متاسفانه نمیشه کارش کرد. خب بده من نمیتونمش، میخونم برات. نه متاسفانه. ببین جلو شما میتونی بخری. قراره چه که باید برم. دانشجوام. ولی ببین این خب The Step by Step Guide for Building a Great Company که من یادمه کاوه یزدیفرد ورژن فارسیشو داشت. این کتابو یادمه اصلا، میدونم چیه. میگم من بلندش کردم ولی نخوندمش. نه خیلی کتاب خوبیه، خیلی کتاب خوبیه. ولی اینکه چطوری ببین فکر کردنم راه داره. اصلا بهش میگم منتال مدلز دیگه. چه جوری باید راجع به ایده فکر بکنی هم راه داره. یه جمله خیلی معروف غلطی که توی مخصوصا حالا همه جای دنیا و حالا علی خصوص ایران میگفتن این بود که ایده مفت نمیارزه یا ایده مهم نیست، اکزیکیوشن و اجراست که خیلی مهمه. خب این حرف خیلی غلطه و خدا رو شکر سم آلتمن هم که پارتنر وای کامبینیتوره که البته دیگه الان اومده بیرون، کاملا وقتش گذاشته روی اون AI پراجکت. توی اگه تو سرچ کنید سم آلتمن ایدیا جنریشن وای کامبینیتور، این که اکزیکیوشن مهمه که داره شکی نیست، ولی نوع ایده هم خیلی مهمه. یعنی تو نمیتونی یه ایده در و داغون ورداری خوب اکزیکیوت کنی که میدونی و ببین و ایده برای مثلا ایده سفارش آنلاین غذا به هر حال کار منو تو ایران راحت کرده بود. به هر حال یه بیزینسی بود که میدونستی دیمند براش هست، قرار بود اثباتش نمیخواست بکنی. یعنی ایده هم خیلی خیلی مهمه و برای اینکه چه جوری فکر بکنی که به یه ایده خوب برسی و منتال مدل داره. یعنی این تو همون برم و یهو بهم وحی بشم نیست. و من الان توی سنی هستم که دارم راجع به این موضوع خیلی میخونم که منتال مدل دیسیژن میکینگ چیه. یعنی که تو میری تو رستوران و یه منو بدونن 3 صفحه است و نمیدونیم بین این همه غذا میخوای پاستا بخوری، پیتزا بخوری، کدوم بخوری و هی با خودمونم درگیریم و بعد آخرش هم از خودمون دیساپوینتد میشیم که یه تصمیم نمیتونیم بگیریم که از تو غذا چی بخوریم. من فهمیدم که بعداً منتال مدل داره. اتفاقا خونه جادوییه. اینو اسمش هست The Decision Book. اینو سهیل دمش کرد. اینو من تو فرودگاه دیگه داشتم میپریدم، با آژانس برای من فرستاد فرودگاه. سهیل لوگوی ریحون رو دیزاین کرده بود. لوگو مشتیه رو، نه لوگو تو که رو کبابی و اینا میذاره. و این اصلا اسمش هست Decision Book. خب و این به تو منتال مدل میده که آقا تو رفتی تو رستوران هم گیر کردی غذا چی میخوای بخوری، نمیخواد انقدر بخواد وری، راه داره چجوری تصمیم بگیری. این که لباس چی بپوشم راه داره، غذا بخورم راه داره. این همون موضوعی بود که داشتیم با هم صحبت می‌کردیم چقدر تو بچگی به ما هیچ یاد ندادن و یکم هم با هم آرگیو کردیم. ولی شاید الان یکم کلیرتر باشم که من باید تو مدرسه منتال مدل میفهمیدم، من باید طرز تفکر کردن باید یاد میگرفتم که چه جوریه. خب شاید الان مغزمون میکشه یا مغزت میکشه که اینجور چیزا رو درک کنی. این بچه‌ام بودی احتمالاً نمیدونم. نه ولی خب نکتهش اینه که الان هست و الان میتونی بری ادامه بدی و اکسس داری بهش. من این کتابو الان آره دیگه تو ایران میتونی پیدا کنی. نمیدونم شاید سوال از جای آورده بوده که من داده. مثلا کتاب.io هست که میتونی همین کتابایی که تو آمازون هست و پی دی افش رو تقریبا رایگان دانلود کنی. حالا واسه کپی رایت رو یکم زیر پا میذاری ولی اوکی دیگه اکسس ندارن کسایی که تو ایرانن و خب میتونن کتاب.io رو استفاده کنن. تقریبا اکثر کتابایی که تو آمازون هست رو میتونن اونجا پیدا کنن. آره داستان اینه که ما خیلی همه چی رو به اسمارت بودن و هوش و اینا میذاریم، به گاتس فیلینگ میذاریم، در اصل اینطوری نیست. تو میتونی برای خودت به خاطر ببین کل هدف زندگی که وقتی داری همینجوری میری جلو و یه سری اتفاقا داره هی میفته و پترن میبینی، بعد هدفت اینه که اون پترن رو اتومات بکنی دیگه. تو
وقتی میبینی هر بار باید برای نهار غذا خوردن تصمیم بگیری، باید اتومات کنی این پروسس رو. به هر حال میدونی تو برای اینکه هر صبح پا میشی باید یه لباس بپوشی، باید اتومات کنی دیگه اگه میخوای وقت باز کنی برای کارهای دیگه. وگرنه که نمیشه هر روز از خواب پاشی، هر روز درگیر لباس خریدن و هر روز درگیر غذا خوردن باشن، خودی وقت نمیکنی به کارهای دیگه برسی. یعنی باید یه سری اینجوری تو آجر رو آجر میذاری دیگه، چون یه سری کارا رو دیگه اتومات کردی، رفتی کار بعدی کار بعدی و قرار نیست اینقدر ببین من فکر کنم من اصلا آدم باهوشی نیستم، یعنی خنگم هستم. یعنی به من بگی 2+2 میگم 4، میگی 2+2 دیگه من واقعا مغزم پاز میکنه. خب ولی سعی کردم برای خودم منتال مدل درست بکنم دیگه که با مدل خودت بتونی جواب این چیزا رو پیدا کنی. قرار نیست حتما باهوش باشی به خاطر اینکه بتونی یه کار خفن بکنی. میتونی منتال مدل داشته باشی و تصمیمات رو خیلی راحت‌تر بگیری و راجبش هم احساس بد نکنی. ری دالیو یه کتاب داره پرینسیپلز. خب ری دالیو یکی از بزرگترین هج فاندهای دنیا رو دارن که توی این دوره پندمیک و اینا هم یه کتاب داره به اسم پرینسیپلز، خیلی کتاب خفنیه، حتما پیشنهاد میکنم. یه کاری که تو پادکست قبلی بهروز کرد این بود که تمام ریسورسایی که صحبت می‌کردیم اون لینکشو گذاشت زیر ویدیوه. من این کارو میکنم، من الان مثلا اینا رو می‌نویسم، همه اینا رو زیر پست میکنم، ولی اونا الان مثلا راجع به استاک دنیا و اینا اسم هج فاندشون هست بریج واتر، که ببین مثلا برای همه چی منتال مدل دارن و اینو اومدن سافت‌ور یعنی پروداکتایزش کردن. یعنی که اگه مثلا یه سری آقا مثلا الان تو یه حرفی میزنی من با تو دیساگری میکنم، من یه حرفی میزنم تو با من دیساگری میکنی، بعد نمیفهمی آخرش بعد نتیجه گیری چه جوری باید باشه. برای همه اینا راه پیدا کردن، چون من تو نمیتونیم تا صبح بزنیم تو سر هم دیگه. آره راه پیدا کردن که آقا چه جوری به نتیجه میرسیم که حرف کی درست باشه، یا چه جوری ما به این نتیجه میرسیم که یه آدم چقدر اگریبله. میدونی یعنی مثلا من میتونم میگم این حرفی که موئی زد ممکنه درست نباشه ولی اگریبله. یعنی و اومدن مثلا وقتی یه نفر یه نظری میده، یه ایده میده، در حقیقت چک مارک میخوره که خب اوکی این ایده اگریبل بایس نبود و یه سافت‌ور، یعنی کل کمپانی تقریبا یه فریم ورک بهت میده که بتونی مثلا به قول تو AI فیوچر چیه؟ AI فیوچر که اول ما باید بفهمیم که خودمون چجوری فکر میکنیم و بعد اینو، چون AI که قرار نیست سوپریر از مغز انسان باشه. الان همه فکر میکنن AI همچین چیزیه. AI در حقیقت نگاه کردن به مغز انسانه و سیستم این شبیه سازی این که ما چجوری تصمیم گیری میکنیم و ما تازه خودمون داریم این کارا رو میکنیم و وقتی این کارو کردی بعد میتونی اینا رو اتومات کنی. میدونی تصمیم گیری تو میتونی اتومات بکنی. خیلی جاها میگم برای من شاید اینا تبدیل میشه به روتین. خب یعنی همین چیزی که گفتی این اتومات کردنه، من خب مثلا خیلی وقتا بلند میشدم هر روز صبح یه سری چالش با خودم داشتم که الان چیکار کنم. خب خیلی از اینا رو به روتین تبدیل کردم. خیلی از برنامه‌های زندگیم رو روتین دیگه و این شاید یه مدلی از اونه. منم احتیاج دارم حتما این کتابو بخونم. آره که فکر میکنم من هم یکم شاید از فشار مغز کم کنه. اصلا نکتهش همینه. آره چون من مغزم داره میپکه دیگه. الان نکتهش و همینه و باورت نمیشه همین کارهای کوچیکه که اتومات میکنی و راه باز میشه. میدونی تو برای اینکه تو باید یه روشی پیدا، تو اگه میخوای بری جیم باید یه روشی پیدا کنی که بتونی مرتب بری، چون اگه قرار باشه رو مودت باشه که یه روز مودت بده یه روز مودت خوبه، نمیتونی رو اون ریلای کنی. میدونی نمیتونی رو اون حساب باز بکنی که من دیگه تصمیم راسخ میگیرم که عمرن الان میگیری صبح خواب پاشی اصلا حوصله‌شو نداری. میدونی و اینجوری تو نمیتونی برنامه‌ریزی کنی برای زندگیت و اینا هست. تو یادم تو ایران مشتی رود تریپ و اینا می‌کردی؟ آره زدی تو جاده خاکی. میخوام ببینم اینجا هنوز میکنی؟ اینجا که گواهینامه ندارم، چون میگم بریم گوپرو وصل کنیم میکروفونا رو بزنیم تو ماشین بزنیم به دل دریا بشیم حرف بزنیم. من اینجا همه این تجهیزاتو گرفتم، قراره یوتیوبر بشم، دوست دارم این یوتیوبر بشم. یکی از چیزایی که اینجا باحاله یعنی برای من جذابه، نه اینکه این خاصیت کاناداست، خاصیت یه تغییر بزرگه که خصوصا مثل مهاجرت. من خیلی وقت آزاد پیدا کردم. نوع شغلا داره عوض میشه. شده خیلی وقت شده اون که آره من وقت آزاد یه سری از خب کات که خیلی از اون دغدغه هام تو ایران دیگه وجود نداره، خیلی از اون ارتباطایی که داشتم، خیلی از اون دوستایی که خب ممکنه باشون حال نمی‌کردم ولی اوکی دیگه تو تعارف، تو درواسی، تو روتین اون آدما رو می‌دیدم.
اینا از بین رفته، خیلی از کارهایی که میکردم از بین رفته، خیلی از دسترسیم به خیلی از چیزهای تلف کننده وقت از بین رفته و حس میکنم خیلی پروداکتیو تر شدم. یعنی این یکی از جذابیت اخبار ایرانو نخوندن ذهن تو سالم میکنه. ببین مثلا من اخبار ایرانو نمیخونم دیگه، عملا توییترم نمیرم دیگه. خب میدونی چون موضوعای جذابی که مثلا برام هست در مورد بیزنس و اینا، اونا هر جا هستن برام ایمیل میشه، مثلا با IF و اینا یه سری کیورد گذاشتم که برام ایمیل شه، مثلا صبح میخونم، این جزء روتینمه. خلاص مثلا خیلی بحث رسید به اینجا که آره مثلا خیلی بیشتر کتاب میخونم، بعد دارم در مورد مثلا این بحث یوتیوبر شدن کلی کتاب خوندم، کلی تجهیزات، حالا نه الزاما گرون گرفتم، دارم شروع میکنم این کارو. ولی در مورد رود تریپ که نه متاسفانه باز این کرونا گند زده به همه برنامه‌ها دیگه. من گواهینامه‌ام نتونستم اینجا بگیرم، یعنی همه درایو تست سنتر ها تعطیل شدن و آره. ولی اصلا یک داستانه اینه که خوبی حالا باز کانادا اینه برای من که ویژنام نزدیکه، یعنی میتونم ببینم. میگم یک تفریحی که من تازه اومده بودم، برادرم ما رو برمی داشت، منو مثلا زینب رو برمی داشت و میرفتیم میگشتیم تو این خونه های چند میلیون دلاری. ریله، رویای واقعیه. آره The dream is real. تو فیلم نمیبینی، تو عکس نمیبینی. میتونی تصمیم بگیری کاخ داشته باشی و میشه میدونی. آره. میتونی هلیکوپتر داشته باشی. آخه یکی دوتام نیست. ببین تو ایران هم کاخ میبینی، یه سری کاخ میبینی که تو کانادا نیست، هیچ جای دنیا نیست. اون کاخایی که تو ایران یه جاهایش هست هیچ جای دنیا شاید نتونی پیدا کنی، ولی یه دونه دو تاست و تو مسیری به این نمیبینی. یعنی من وقتی کاخ رو تو ایران میبینم جز بدون تعارف دزدی و مال مردم خوردن مسیری نمیشه واسه اون کاخ داشت. خب چون با کارآفرینی با کارخونه داری هم نمیشد تا به اونجا برسی با دو تا چهار تای واقعی. ولی اینجا میبینی که انقدر زیاده و مسیر هم مشخصه. خیلی هم عجیبه. آره اینجا بوگاتی نمیدونم شیرون تو خیابون میبینم خب واقعیه. یعنی میتونی با طرف صحبت کنی، بگی از کجا خریدی، طرفم بگه این کارو کردم پولشو. آدم خاصی هم نیست. آره ببین مثلا به قول آدم خیلی. خب همینو میگم، من تو ایران اصلا بحث همین بود. من تو ایران نمیدونستم در بهترین حالت قیافش چه شکلیه، اون لایف استایله. حالا میتونی بگی یه چیزایی هست ندیدی، ولی چرا ندیدم؟ میخوام ببینم، میخوام همه باشن. من اصلا مشکلم تو ایران این بود آجی. من تو ایران نمیتونستم من بن سوار شم ولی تو 80% خیابون پراید باشه. میدونی این برای من جذاب. استرس داری. آره هپینس من یعنی این که همسایه منم وضعش خوبه، رفیق منم وضعش خوبه، همه با هم وضعمون خوبه. اصلا این علت و معلوله. تو هر چقدر این دیگه خیلی واضحه دیگه، هر چقدر تو جایی که جامعه‌ای که زندگی میکنی پولدارتر باشن، تو رفاه بیشتری باشن، طبیعتا تو هم احتمال اینکه وضعت بهتر باشه بیشتره، چون اونها که مشتری تو هم بیشتر پول دارن که از تو خرید کنن. تو ایران همه میخوان پول قرض بگیرن، اینجا میخوان پول بدم به هم. آره چون خب وضعیت اقتصادی بده دیگه. مثلا حتی ما اینو یه دوستی بود که خب دانشجوی دکترا بود توی رشته‌های مالی و اینجور چیزا و میگفت من میخوام یه تحقیق در مورد کراود فاندینگ بکنم، در مورد اینکه چرا کراود فاندینگ تو ایران بعد از 4-5 سال هنوز پا نگرفته و پا نمیگیره به این زودی‌ها، اینقدر سخته و اینا. و واقعا خروج این تحقیق این بود که توی ایران مردم تو نیازهای اولیه‌شون پول رفاه. اینو من راجش بلاگ نوشتم مثلا. پول رفاه ما نداریم توی آره حالا بیاد بخواد یا از خیریه حمایت کنه یا به مثلا کارآفرین بیاد ساپورتش کنه. خب این خیلی انتظار دور از چیزی ذهنیه که طرف وقتی خودش تو زندگی خودش مونده بیاد. ولی خب اینجا چون رفاه بیشتره، تو میگم میبینی اون چیزهایی رو که میتونی انتخاب کنی که مثلا حالا یه ربطش بدم به اصلا. من انتخاب کردم که اوکی من به محض اینکه درسم تموم شد و به یه ثباتی رسیدم که باز تو پرانتز میتونم اونو پیش بینی کنم با عدد و رقم، یه آرمی میگیرم و از مثلا ایست کوست تا وست کوست رانندگی میکنم. با یه دونه بگیریم ببین قشنگ دیش ماهواره هم داره، اینترنت داری، کاپلی من متأهلم. آره میتونیم قشنگ کار میکنی، صحباتو میتونی بزنی کنار. نه دیگه تو میرونی من کار میکنم، من میرونم تو کار میکنی. آره اونم قطعا بریم. ولی واقعا جدی آره من که هستم. من میگم من هدف زندگیم اینه که سفر کنم، فقط ببینم دنیا رو. بریم قطع میکنم بریم. آره بریم. آره واقعا قطع کنی بریم. باشه خداحافظ.